میتونید همه برنامه های ما رو در هر زمان که مایل باشید روی کانال یوتیوب تماشا کنید. میهن تیوی وان. با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینان، سعید بهبهانی هستم. در این روز سه‌شنبه 28 بهمن است، ساعت هم در حقیقت 10:45 شب به وقت ایران عزیز ما 16 فوریه است. خب سه‌شنبه است، این ساعت ساعتی است که باید بریم خدمت آقای سلیمی نازنین. اجازه بده بدون هیچ گونه اتلاف وقت عرض ادب و احترام کنیم، سلام کنیم به آقای سلیمی و سپاسگزار باشیم از حضورش در برنامه. آقا سلام میکنم به شما. سلام به شما جناب آقای بهبهانی عزیز. ممنون و سلام دارم به شنوندگان و بینندگان ارجمند. برنامه دیگر داریم، حوادث و رویدادهای بسیار بسیار شگفت‌انگیزی و بسیار شگفت‌انگیز. گفتش که آقا خیک و ول کن، گفت من خیک و ول کردم، خیک منو ول نمی‌کنه. حالا داستان ایناست، آمریکا هی خودشو کشیده عقب، هی خویشتنداری میکنه، هی صبوری میکنه، اینا هی پررویی میکنه، هی میگه ما الان باید بیای تو اول بیای بیرون، من دوم میام بیرون و من پدر در میارم، فلان میکنم، من اینطوریم، من اونطوریم. اون داره میگه که آقا حوثی‌ها رو از تو لیست در بیارید، به عربستان اسلحه ندید، جنگو تموم کنید، این کارا رو دست بردارید، بذارید مردم زندگیشونو بکنن، آرامش برگرده، بشه زندگی کرد، کار کرد. شرایط سختیه، کرونا جهان رو فلج کرده، بیان یه فکری تو این زمینه بکنید. این یکی اونم یهو حمله کرد، دیشب حمله کردن به فرودگاه عربی، اونجا چیکار داشتن اینا حمله کنن؟ بعد وزارت خارجه نخه ما اصلا نبودیم، به خدا به قرآن مجید جون ما نم اینا ما نبودیم. آخه اینجوری نیستش که اونا نگاه میکنن، چش داره یارو کور که نیستش که. قسم و آیه که به حضرت عباس به جون ما نم اینا ما نرفته بودیم سینما، ما اونجا نبودیم، دعوا ما نکردیم، لباست پاره است، صورتت خونی مالیه معلومه، تو از میونه کتککاری اومدی، چی آقا اینا دارن چیکار میکنن؟ میخوان آمریکا رو با جنگ بکشن؟ خب جناب بهبهانی، شما ما در همون پایان زمان ترامپ درگیری هایی که در بغداد بوده، در اون منطقه سبز بغداد بود، در اون روزهای پایانی تصمیم هایی اعلام شد که آمریکا نیروهای خودش رو به تدریج به طرف کردستان عراق میبره، چون سفارتخونش در اونجا به طور مدام زیر حملات عصایب و هشت شعبی و نیروهای دیگر بود و اینها تصمیم گرفتن که یک مقدار به سمت کردستان عراق بکشند و این جریان در به تدریج سازماندهی شد که از اون درگیری ها دور بشن، ضمن اینکه بسیاری از نیروهای اونها رو چه اسرائیل و چه آمریکا عمدتاً خب بارها اینها رو پروازهایی داشتن و سرکوب کردن و خبرهای زیادی بوده که متعدد بار آمریکایی ها هم حمله کردن به مقرهای اینها. اما این ماجرا رو در شرایطی که ایران در هفته های پیش از طریق حوثی ها عربستان رو سعی میکرد مورد آماج حملهش قرار بگیره، تازه در اون شرایط هم بایدن قول داد که از چیز منطقه یمن بیرون بکشه، حتی این وعده هم به اینها داد. همین امروز هم به تبع اون تصمیمات قبلی اعلام شد که به هر حال یمن و حوثی ها اون شرایطی که در گذشته زیر فشار بودن و تروریست خوانده می شدن نیروهای حوثی ها، اینها را در واقع این امر انگ تروریست بودن رو برداشته بودن، یعنی در واقع یک امتیازی دادند به یمنی ها که مسئله بحران یمن و عربستان رو حل بکنند. در چنین شرایطی که آمریکا یک حداقل تفاهم هایی رو نشان داده بود، ما میبینیم که مدام ایران
انتظار داشته در تمام این مدت یک ماه اخیر، یک ماه و نیم چند هفته اخیر، مدام بی صبرانه منتظر بودند بیت خامنه ای صدری که بایدن کنار بکشه. بارها صحبت شده که اونها به اینها گفتن شما اول ما بعدن. اینها عین همین رو خب پاسخ میدادن، شما اول ما بعدن. تحریم ها پایان پیدا بکنه تا ما بتونیم مسائل پروتکل الحاقی تا همه اون شروط خودشون رو. حتی گفتن که آژانس دیگه نمیتونه سرزده بیاد به هر حال سرکشی بکنه. اینها رو داشتن هی فشار می آوردن به دولت بایدن، به آنتونی بلینکن وزیر خارجه و و. در چنین شرایطی که اینا بی صبرانه منتظر هستند و ما می بینیم که اوضاع اقتصادی که امشب بررسی خواهیم کرد، دوباره دلار که به 21 هزار تومان رسیده بود با اون فعالیت های با پمپ روزانه 150 میلیون دلار روزانه به بازارهای دلار نیمایی به بازارهای ایران داخل تهران، اینها دلار رو تونسته بودن پایین بکشن. امروز دلار 25800 تومان بود، دلار بازارها دوباره ناآرام شدن. اینها هی انتظار کشیدن، خب دیدن که خبری نیست از طرف آمریکا. اون چیزی که اونها انتظار داشتن که آمریکا تحریما رو در عرض مدت کوتاهی بخواد برداره، که این اصلا امکان پذیر نیست. بارها جناب عالی، من و دیگر مفسران در همین میهن تیوی بررسی کردیم که این یک خیال خام هست. این تحریم ها به این معنا و به این سرعت نمیتونه برداشته بشه، ولی اینها همواره به خودشون رو فریب دادن و انتظار این رو داشتن. خب در یک چنین فضایی چه کردند؟ اومدن یک گروه وابسته به حزب الله عراق رو که وابسته به ایران هست، حزب الله عراق وابسته به ایران هست، گروه کوچک اوریال دم رو آوردند و اونها در واقع صحبت از 14 موشک میکنند که به هر حال به اربیل عراق و پایگاه اونجا شلیک کردند. این کشتن یک غیر نظامی به هر حال یک غیر نظامی فرقی نمیکنه به زخمی شدن کسانی یا که شخص دیگری. و اینکه باز هم واقعا چقدر این ماجرا رو به درستی هنوز گفتند و اینکه چه چیزای پوشیده مونده، اولیالدم این گروه کوچک که در عراق فعال، در اقلیم عراق فعال هست، همین امروز اعلام کرده که این انتقام ها رو بیشتر خواهد کرد. ایران اعلام کرده که ما نقشی نداریم، اما فراموش نکنیم رئیسی چند روز پیش به عراق سفر کرده بود. بسیاری از مفسران میگن سفر ابراهیم رئیسی که در واقع با عدم پذیرش او و استقبال او از سوی دفتر سیستانی بود، سفرش به اونجا بخشی از وظایفی رو که حاج قاسم سلیمانی که ابو کتلت انجام میداده، به قول جوانان ایرانی ما این رو به هر حال نامگذاری کردن، اون چه که حاج قاسم سلیمانی میکرد رو ابراهیم رئیسی، سفر ابراهیم رئیسی، کسانی گفته بودند که برای یک امر امور جدیدی که در واقع بیت خامنه ای برنامه ریزی کرد و فشار جدید، فشارهای بیشتر به آمریکا، به دولت بایدن از طریق گروه های جدید. این توطئه رو امروز خیلی ها برآورد میکنن که حاصل سفر ابراهیم رئیسی است به اونجا، که یک گروه وابسته ارز کردن به حزب الله، که حزب الله هم خودش وابسته به ایران هست، اگرچه ایران نمیپذیره، ولی خب این موشکا ایرانی هستند، ساخت ایران هستند و این آثار این رو خب اینا نمیتونن. امروز همه میدونن که این جریان یک جنگی است که از سوی نیابتی است که ایران پشت این جنگ قرار داره. این که نتایج این جنگ چه خواهد شد، این که اونها امروز چه میکنن، به هر حال روشنه که این گروه کوچک رو گوشمالی خواهند داد و حزب الله عراق که گروه مادر این گروه اولیالدم هست رو به هر حال گوشمالی میدن. حزب دموکرات کردستان عراق و یعنی مسعود بازرگانی و دیگران امروز یک تیم مشترکی بین آمریکایی ها و اقلیم کردستان تحقیق رو شروع کردند. ضمناً نیروهای وابسته به ناتو که 500 نفر بودند در این منطقه، امروز به 5000 نفر افزایش پیدا می کنند. اعلام شده که از 500 نفر ناتو به 5000 نفر افزایش خواهد داد. فراموش نکنیم
استقرار هرچه بیشتر نیروهای نظامی در همسایگی ما آثار بسیار بسیار عواقب خطرناکی برای به هر حال اینا خواهند داشت. اینا دیگه به این راحتی اگر ما آمریکایی ها رو در بغداد و در یک مناطق دورتر داشتیم، امروز اینها خود با این اعمالشون دارن آمریکا رو نزدیک میکنن به مرزهای ایران، به مرزهای یعنی نارامی در کردستان، در اربیل، ایالت کردستان عراق آرام بود و اینها اینجا رو هم امروز به آشوب کشندن. البته این اقلیم کردستان عراق نقش بزرگی در امر تجاری ایران هم داشت، مبادلات تجاری بخش بزرگی. ما بخشی از واقعا در شرایط کنونی که خیلی از مرزهای دیگر امکانات ما محدود شده بود، کردستان عراق و اقلیم کردستان عراق در تبادلات تجاری ما هم نقش بزرگی داره. چگونه اینها این رو باز هم نارامتر میکنند در شرایط؟ یعنی به نظر میاد که دیگه هیچ کنترلی نیست. چی میگذره در بیت رهبری که امشب به پدرکشی خواهیم رسید؟ مرگ جسمی او یا مرگ سیاسی او، عدم قبول مذاکره از سوی علی خامنه ای و مسائل دیگری که به هر حال امشب در قسمت سیاسی یا جلوتر خواهیم پرداخت. به هر حال اینا نتایج حداقلی است که از سفر ابراهیم رئیسی نتایج چند روز اخیر هست. ازم به حضورت که من دیروز اتفاقا داشتم اینجا با آقای دکتر مهران مصطفوی گفتگو میکردم و این نازنین اشاره کرد به این که یادت میاد که ترامپ در آخرین روزها گفتش که من به ایران حمله نکردم، من این رو به عهده رئیس جمهور بعدی خواهم گذاشت. اینا فکر کنم این جمله رو گرفتن و فقط منتظرن که آمریکا به ایران حمله کنه. علی‌رغم نظر دوست بسیار نازنینم آقای مصداقی، من همچنان معتقدم که اینا اون هواپیمای اوکراینی رو به عمد زدن که بر اساس همون اطلاعاتی که هواپیماهای آمریکایی از امارات به سمت ایران دارن میان، که همچی خبری نبود، خبر فیک بود، دروغ بود، اینا هول شدن و گفتن میزنیم میندازیم، میگیم این هواپیما آمریکا اومد پشت این رفت، اون پشت این اومد و بالاخره میندازیم گناه گردن آمریکا. ولی این اتفاق نیفتاد و شرمساری بر اینها باقی مونده. نگاه کن امروز این دعوایی که بین تائب و اون یکی که چی بود؟ مادرش زهرا خانم قرار بوده که وزارت اطلاعات رو اداره کنه، گفت روحانی به من گفت تو وزیر شو، گفتم آخه من که وزارت بلد نیستم، گفت مادرت کمک بر من، مادرت یا مادر کار را میدست. حالا دعواشون شده سر کشته شدن فخری زاده، اون میگه مأمور وزارت چه میدونم سپاهی بوده، اون میگه تو اینو گفتی. دعواهایی که اون پشت داره میگذره که به راستی جدیه، اصلا شوخی و نمیدونم زرگری و حالا من میگم تو بگو اینا نیست، چون اینا خب یه فازی رو از ابتداش گرفته بودن، اینکه یه دوگانه تعهد تخصص نمیدونم مکتبی لیبرال از این حرفا همجوری هی اومدن جلو و هی طرف مقابل رو با این حرفا حذف کردن. امروز دایره تنگ شده دیگه، چیزی باقی نمونده الا یه مش خودی. خب دار دسته خمینی رو پرت کردن بیرون، بیت خمینی رو گشتن بیرون و همون ماجرایی که پسر خمینی رفت سر قبر باباش داشت سر قبر بابا بزرگش حرف میزن، اونا اومدن فریاد کشتن مرگ بر نمیدونم فلان. و این بازی که شما دیدید در همین 22 بهمن فقر حکومت رو دیدید و این حکومتی که همه زندگیشو میذاره و این در روزو هر جوری هست با سرخاب سفیداب خودشو رنگ میکنه، بزک میکنه. ولی این دوره دیدی یه مش موتوری رو آورده بود تو خیابون که سرصدای موتورا یه بازی رو تغییر بده، ولی داستان مرگ بر روحانی اون وسط بود. دعوا راستیه، فشار اقتصاد، بریم سراغ مبحث اقتصاد.
و اجازه اینکه بدید جناب آقای بهبهانی عزیز من، اجازه بدید، چون شما یه اشاره بسیار مهم می کردید به اینجا، در همینجا من یه نکته را هم خدمت شنوندگان و بینندگان ترجمان، واقعا نکته بسیار مهمی هست که اشاره کردید. ببینید، من در گذشته چند بار اشاره کردم که جامعه ما به یک نقطه رسیده که درگیری ها، تنش ها، مشکلات بزرگ و مسائلی که مربوط به جیب اینها بوده، میلیارد ها بوده دلار، میلیارد ها دلار بین باند های گوناگون، این دعوا ها، این اختلاس های بزرگ را ما در سطوح به قول معروف سیفیل دیدیم، لباس شخصی ها دیدیم. همچنان که بارها بین سازمان اطلاعات سپاه یا وزارت اطلاعات وابسته به خود دولت، از اون ور اطلاعات سپاه، از این ور نیروهای نظامی گوناگونی که دست داشتن، باندهای نظامی که اصلا پشت پرده وایسادن، اینا اصلا سرنوشت کشور رو دارن تعیین میکنن، نه در سپاه هستن به طور مشخص، یعنی در یک بخشی از سپاه منظورم، به فرض سپاه تهران، سپاه نمیدونم پشت طایب یا این قسمت، یک سری از نظامیان، اتحادهایی بین یک نظامیانی هست که به فرض همین امروز ما در اقیانوس هند از یک رزمایش بین روسیه و ایران صحبت هست. ایران انترنشنال معای این رزمایش شما در اونجا چیست؟ آیا شما با متحدان ایران قطع شدید؟ ایران انترنشنال چی شده؟ از رجب سفروف میپرسه، از نماینده دولت روسیه میپرسه، از رجب جان اومده بی خودیه. خب بفهمید ببینیم چی میگه. ولی به هر حال ازش میپرسه که شما، او در گذشته هم در یک جاهای حرفای زده که به هر حال حرفاش خیلی پرت نبوده در جاهای گوناگون، شما این میان با متحدان ایران که شما هم دوست هستید، خب واقعیت اینه که به اسرائیل اینقدر سلاح میفروشن، اینقدر به عربستان سلاح میفروشن، معنای این رزمایش شما در اونجا چیست؟ او مدام تاکید میکنه که یک رقیب، یک نیروی بزرگ در اقیانوس هند اومده تو کار و ما که حد اهداف مشترک داریم. خب من اینو کار ندارم که اون چی گفت. رزمایش که یک امر واقعی است که ایران و روسیه در یک شرایط کنونی، به غریب یقین این ماجرا گروهی از نیروهای نظامی در شرایط کنونی، این نمیتونه به کل سپاه پاسداران و نیروهای نظامی متحدن این کار رو کرده باشند. بخشی از نیروهای نظامی ایران تصمیم میگیرن این رزمایش رو در اونجا بکنن. معنای این برای بایدن، خود روسیه به شدت از طرف بایدن زیر فشاره، مسکو نارامه. معنای این بخشی، حالا ارتش روسیه چرا در شرایط کنونی این رزمایش رو میذاره و این حمایت، شرایطی که ایران باید یک مقدار خیشتندارانه رفتار کنه تا بتونه مذاکرات خودش رو، تحریمی که کمر او رو شکنده، این تحریم رو قدم به قدم پس بکشه و زمینه این رو فراهم بکنه، میره این رزمایش رو میکنه. نشحاکی از اینه که در درون نیروهای نظامی ما این چند دستگی وجود داره. چند دستگی وقتی رئیسی بلند میشه اونجا، میره اقلیم کردستان رو نارام میکنه، عده دیگر دارن رزمایش میکنن در شرایط کنونی که واقعا جیب ها خالیست، اینها بودجه ندارن، بودجه وضعیت بودجه در ایران گزارش دادن همه با قرض و استقراض هست، همین برای 2 ماه آینده اینها این امکانات پول اینا رو ندارن، هزینه های جاری دولت رو. در یک چنین شرایطی، حالا مسائل مالی به کنار، اینها این گونه نارام میکنن اون چی رو که میتونستن استفاده بکنن از این فضای حداقل مذاکره نیست. پس درون نیروهای نظامی به شدت درگیری و تنش وجود داره. یقینا اونطوری که خودشون آقای سلمی، من درست متوجه نشدم، این اختلاف درون نیروهای نظامی رو یه بار دیگه تعریف کنید که چطوری اختلاف رو می تعریف میکنید، چجوری میبینید؟ اگه یه عده‌ای در اونجا رزمایش میکنن،
خب ارتش و سپاه داره رزمایش میکنه تو دریا، یعنی چی؟ اختلاف نفهمیدم، یه ذره توضیح بدین روشن بله. بشه. ببینید جناب بهوانی، میخواستم به همینجا برسم، به گمان من فشرده کنم از اون بر بیام مثلا. آره بگید، توضیح بدید، دقیق باز کنید مطلب. در درون نیروهای نظامی ایران به بارها گفته شده بخشی از این نیروها خواهان مذاکره با غرب هستند، چه در بیت رهبری چه در درون دولت، همین دولت حسن روحانی، و چه در بین نظامیان ایران بخشی خواهان، اینکه چه بخشش هست رو باید باز دید، بخشی خواهان مذاکره هستند. کشور در مرز نابودی قرار داره. در گذشته بارها اینها گفتند که آمریکایی ها نامه های جنرال های آمریکایی به قاسم میدادند، و حتی چند بار حاج قاسم سلیمانی، قاسم سلیمانی نامه ها را میگفت باز نشده تحویل میداد. این که بخشی از نظامیان ایرانی خواهان مذاکره با آمریکا هستند و وضعیت تحریم رو میخوان به پایان برسانن، به گمان من این امری نیست که از نگاه من تردیدی در این وجود نداره. نه اینکه اونها آمریکایی هستند، اونها زیر فشار خرد کننده آمریکا و این تحریم های جهانی بخشی از نیروهای نظامی ایران، نمیخوام بگم نظام سپاه پاسداران و ارتش، جدا بکنم اینها رو، بخشی از نظامیان خواهان اینند و این رو یک ضرورت میبینند در ایران آینده. مذاکره رو به خاطر اینکه بتونن از تحریم در بیان بخشی از نظامیان قبول دارن، اینکه اونها چه نگاهی دارن دو کار ندارم. مذاکره و برداشتن تحریم رو از طریق، خب طبیعیه که بخشی از اینها همین وابستگان به خود ظریف، دولت حسن روحانی، اینها خب نیروهای خودشون رو دارند. این یک بخش. این بخش در درون نیروهای اینها نفوذی های اسرائیل هست که بارها میگن که میز اسرائیل رو، حالا من بخش نفوذی ها رو کار ندارم، اونهایی که سر و رو گنده میشینن میگن که تحریم ها باید برداشته بشه و ما باید به گونه ای سیاست های در واقع تحریم رو شلش کنیم و باید با از طریق مذاکره با آمریکا حرکت بکنیم. علی خامنه ای خودش جلوی این تا کنون ایستاده، ولی ما نمیدونیم که در درون خود بیت خامنه ای چه بخش از نظامیانشون خواهان این هستند. اینها چرا میگن باید یک دولت سپاهی بیاد و این دولت سپاهی قدرت اینا داره که بره مذاکره بکنه، نه دولت روحانی؟ چرا اینا میگند؟ میگند که ما به یک دولت سپاهی اطمینان میکنیم ولی به روحانی اعتماد نداریم. خب اینا گفتند، در مجلس هم اینا گفتند که یک دولت سپاهی اگر این نقش رو به عهده بگیره متمرکز میتونه این کار رو انجام بده. این کدوم نیرویی هست؟ حالا دهقان میخواد بکنه، سید محمد میخواد در آینده بکنه، بخشی از ولایت فقیه میخواد مهرهای جدیدی رو بیاره جلو که اینها برن این مذاکره رو بکنن. در هر صورت اگر یک دولت سپاهی بخواد بیاد رو کار، قطعا این مذاکره با آمریکا رو دنبال خواهد کرد. اینکه چقدر بتونه پیش ببره، اینکه قبل از اون یک جنگی به وجود بیاد رو، من فعلا وارد این سناریوها نمیشم. میخوام این رو عرض بکنم جناب آقای بهوانی که بخشی از نظامیان ایران خواهان برداشتن یا شل شدن تحریم و خواهان مذاکره هستند. این یه بخشی از نیروهاست. بخشی از نظامیان ایران به خاطر تحریک، ارتباط با روسیه و اون چی که ما دیدیم که غالیباف رفته بود که پیشدستی بکنه، از سوی به هر حال بخشی از نیروهای بیت رهبری رفته بود نامه ای رو برده بود که حالا او رو تحویل گرفتن نگرفتن بحثای دیگره، بخشی از اونها همین راه رو دنبال کردن. ما میبینیم الان یک هفته نگذشته از سفر او، بلافاصله این رزمایشی که الان به این گونه داره پیش میره، چه مسائلی در درون بخشی از نظامیان میگذره که این رزمایش رو دارن پیش میبرن و سیاست های همکاری با روسیه رو دارن پیش میبرن، این یه بخشی دیگر از نظامیان ایران هستن. اجازه بدید این نکته رو بگم، چون این بحث بحثی است که حتما در هفته های آینده باز خواهد شد. درگیری های بین لباس شخصی ها، درگیری اختلاس و دزدی و چند میلیارد پوله، درگیری بین نظامیان که به شدت به لحاظ امنیتی سرپوش گذاشته میشه و اجازه ندارند این رو رو بکنند،
ولی یک جای انفجار ایجاد خواهد شد. درگیری نیست که فقط روی اختلاف و چند میلیارد و بین لاریجانو و رئیسی و اینا باشه، درگیری هست که با خون و با سرکوب و با سلاح و با حمله های متقابل بین نیروهای نظامی با هم دیگر پیش خواهد رفت. ایرانی که امروز دولت و مجلس و مرگ بر روحانی رو بسیاری هم خودشون دارن را میندازند، درست مردم ناراضی هستند، ولی در بسیاری جاها ذره اجازه ندارن به علی خامنه‌ای چیزی بگن، ولی مرگ بر روحانی رو راحت میدند. خب این حد از درگیری بین مجلس و دولت و غیر و غیر به طور ما میبینیم در جامعه جاریه، ولی درگیری های نظامی تا کنون به لحاظ امنیتی این رو در واقع سرپوش گذاشتن. مرگ این فردی که در ترکیه بود و این جوان مولوی بود که او در واقع در دستگاه امنیتی کشور بود، او رو به خاطر اسراری که از دستگاه امنیتی کشور برداشته بود رفته بود اینها دنبال کرده بودن. ما بارها در اینجا از مرگ اون تاجیک که یک فردی بود که با روح الله زن بود، نیروهای نظامی تک تک یا اون کسی که از لبنان اومده بود بعد اومده بود اینو در ایران کشتند، از اونجا گرفتند این رو آوردند اینجا. درگیری های بین نظامیان سرپوش گذاشته میشه، ولی این درگیری ها به شدت بین نیروهای نظامی جریان داره و این گروه ها در یک مدت دیگری، حالا کی این انفجار صورت خواهد گرفت و این درگیری ها به شکل عریان نمایان خواهد شد. این عرض رو خواستم، نکته رو هم به اطلاع شنوندگان برسانم. قربان، در خدمتم. ممنونم ازت، خیلی تشکر. درسته، یعنی اختلاف این که یه دشون معتقدم باید رفت پای میز مذاکره، آقا تا کی میخوای دعوا کنی اینا، از اولم وجود داشته، ولی یه دسته که راه خودشو سودشو در این میبینه که دعوا باشه، همیشه دعوا باشه، و اصلا یه دستن که از این را تجارت میکنن، تجارت قاچاق کارشه. امروز میگن یه محموله رو نمیدونم 400 کیلو هروئین رو توی قلتک، ماشینایی که رو آسفالت رو گرد میکنن صاف میکنن، توی چرخهای اونا خالیه، اونا رو توش آب میریزن که وزنش زیاد بشه و روی آسفالت ترکیب میکنه، آسفالت رو بکوبه. در حقیقت اون محفظه چرخ ها رو 400 کیلو هروئین گرفتن تو اونا ریختن. اینجوری که بی بی سی گزارش کرده بود، صاحب شرکت دوتا آدم رو بانه صاحب شرکت که این کالاها به نام اونها در حقیقت وارد بندر بلغارستان شده، و یک افسر مأمور گمرک رو دستگیر کرده. میگه اگه اینا ممکنه به 20 سال زندان محکوم بشه. جمهورستانی براش اصلا اهمیتی نداره، قاچاقچی چه اهمیتی براش داره، کی بره زندان کی بره کشته بشه. اما این که مثلا فرض کنید اینجا اینجوری دستش بسته است، ترکیه خیلی بهشون سخت گرفته. این ماجرای دستگیری کارمند سفارتشون که باز اینا مدعی بودن که اصلا نه ما نه کارمند ما نیست، ما ربطی نداره، و ترکا فیلم ویدیو رو منتشر کردن، پاسپورت خدمت که به مأمور دولت در حقیقت اطلاق میشه، پاسپورت خدمت رو ازش ضبط کردن که این کارمند سفارت بوده و در قتل این با اون دار دسته‌ای که گرفتن و اخراج کردن و اینها. خیلی جالبه، یارو آدم کشته بود، در سر مواد مخدر گرفته بودن، دوتاشون رو تو زندان میخواستن اعدام کنن، اینا فرار میکنن، در میرن، یکشون از راه سیستان بلوچستان چون اهل اونجا بوده، بلوچ بوده، از شهر خودشون فرار میکنه، از طریق پاکستان، این که ترک بوده و کرد ترک بوده از طریق کردستان میره، ولی بعدها این میشه اصلا کارمند اینا، اصلا قتل و قاچاق و اینا همه از بین میره. و همین چندی پیش فیلماش رو منتشر کردن، یارو بادیگارد داره، ولی دشتی هرچی، و یه مافیاییست دیگه، مافیا در مافیا در مافیا. و امروز این قاچاق رو گرفتن، ترکیه هم بهشون فشار آورده.
این که اون نظروف هر چی میخواد بگه بگه آقا، من زیاد حرفای اونو جدی نمیگیرم، اون مأمور دسته 8 اصلا بی خودکیه، خودشو تابلوه، دروغ میگه هر چی میگه، یعنی هیچ ارتباطی به نظر من یه آدم مال عشق‌آباد و اینجا هست که فارسی بلده، همش همینه. بعد همه دفتر دستکی زده مثل اون یکی که دفتر زده مطالعات عرب تو لندن، اینم زده مطالعات ایران در مسکو، یه پولی میگیره و زندگیشو میگذرونه. اما این که قالیباف میره و راش نمیدن، سه روز اونجا علافش میکنن، بعد دست از پا دراسته بر میگرده، این که ترکیه باهاش اینجوری رفتار میکنه، روسه باهاش اونجوری رفتار میکنه، این واقعا دنبال چی میگرده؟ یعنی فکر میکنه چه حامی تو دنیا داره که اینجوری اولدرم بولدرم میکنه؟ من هنوز نفهمیدم حامیش کیه، واقعا به چی اتکا میکنه؟ به مردم داخل خودش اتکا میکنه؟ به یه قدرت خارجی اتکا میکنه؟ که ما دیدیم هر باره اینها در مسائل بین الملل که شده، هم روسیه هم چین به ضرر ایران رأی دادن، هیچ کدومشون به نفع ایران رأی ندادن. روابط تجاریش با روسیه که معلومه روابط نیست، تنها یه رابطه یک طرفه با چین داره که فقط واردات داره، پولاش هم چینی ها گرفتن، تحویلش نمیدن. را به را دنبال اینه که چند میلیارد از توکیو بگیره، ژاپن بهش نمیده، چند میلیاردش دست کره است بهش نمیدن. وضعیت همینه که هی میخوام بچرخم برم تو وادی اقتصادش ببینم که این پولش رو از کجا میخواد تأمین کنه، نیروش رو از کجا میگیره، چه اطلاعی تو این زمینه میتونیم ما بدیم؟ خب ببینید، در این قسمت ما هم به بودجه خواهیم پرداخت آقای بهبهانی، هم به همین نکته‌ای که شما الان اشاره کردید، 10 میلیاردی که در کره جنوبی، 7 میلیارد در کره جنوبی، 3 میلیارد در ژاپن، در اون منطقه فقط 10 میلیارد ظریف که در سفرش اونجاها رفته بود و رفته، خواهان این شده بود که این 10 میلیارد رو بگیره. شوخی نیست، در شرایط کنونی 10 میلیارد از پول، البته اگه این پولم بگیرن بیارن الان اینور، این پول پولی هست که به سرعت این پول رو، چون دیگه دستاشون، من بارها گفتم، اونقدر خالی است که فقط اون دستگاه چاپ پولشون داره کار میکنه، چون از سال 90 1390 که تقریبا 340 هزار میلیارد تومان نقدینگی کشور بود، در سال 1399 یعنی پایان آذر 3130 هزار میلیارد، یعنی 10 برابر شد، 9 برابر شد. بین 340 تا 3130، 9 برابر حجم نقدینگی کشور رفت بالا. این رو بارها این رو گفتیم، یعنی کشور فقط در دست چاپ پول نقدینگی، افزایش نقدینگی در کشور داره پیش میره. کشوری که در همین 8 سال 90 میلیارد دلار سرمایه است. به همین دلیله که اون یارو محسن رضایی میگه تخم مرغ میشه 10 هزار تومان، چون این 90 میلیارد جناب آقای بهبهانی، 90 میلیارد دلار در آخرین گزارش از سرمایه های میلیارد دلار از سرمایه های ایران خارج شد، از پسران ولایتی گرفته که برج سازان هستند، تا میلیاردرهایی که در کانادا هستند، تا در آلمان در منطقه دوسلدورف و متمن و اینا هستند، تا در انگلیس در خانه های بزرگ، تا در گرجستان و در روسیه و کیف و غیر ذلک، تا در امارات و در دبی، تا حتی در پاکستان، تا در هر جای دنیا، اینها این 90 میلیارد تازه رقمی هست که ثبت شده، بیش از 90 میلیارد هست. شما ببینید، خب این باعث شده که ضریب سرمایه، ضریب امر استهلاک سرمایه از سرمایه گذاری به مراتب بیشتر شده. اینا شاخصهای مهمی هست که به هر حال اهل اقتصاد دنبال می کنن و می دونن که آثار این، یعنی تورم، یعنی رکود، یعنی گرانی قیمت ها، یعنی اینکه
سه دسته از مردم ایران، ما سه دسته مردم به لحاظ اقتصادی داریم. من از صنوف و قشرها و طبقات حرف نمیزنم، از پرستار و کارگر و نمیدونم بازنشسته و اینها حرف نمیزنم، از سه دسته به لحاظ اقتصادی دارم حرف میزنم. دسته ای که بیکارانند، که این دسته رو بیش از الان 9-10 میلیون نفر برآورد میکنند، که کم کم این هست. خب در جز همین ها بازنشستگان به هر حال که به افلاس کشیده شدن اضافه میشن به اینها. این دسته هستند که شغلی ندارند و نقشی در وضعیت کنونی تولید ندارند و شدیدترین وضعیت اقتصادی رو دارند. این یک. دسته دوم که بسیار بزرگند، اینها حقوق به ایرانند، که این حقوق به ایران چه در بخش خصوصی چه در بخش دولتی یک حقوق معینی دارند، 2 میلیون، 3 میلیون، 4 میلیون، در حالی که مخارج زندگی یک خانواده با 3.3 نفر یک خانواده رو اینطوری میانگینگیری میکنند، نمیگن 4 نفر، به لحاظ اقتصادی میگن به طور میانگین در ایران 3.3 نفر. خب این با زیر 2 میلیون، 3 میلیون، در حالی که مخارجش 10 میلیون حداقل باید باشه. این بخش حقوق به ایرانن، یا از بخش خصوصی عرض کردم یا از بخش دولتی، دسته دوم مردم هستند. همین دو دسته بیش از 60 میلیون، بیش از 7 دهک جامعه ایران رو، اخشار جامعه رو تشکیل میدند. میمونه اون چیزی که اینا میگفتن 4 درصدی ها. اون 4 درصدی هایی که در گذشته میگفتن، اینا الان به 2 درصدی و 3 درصدی ها کشیده شدند. یک بخش بسیار کوچکی هستند که این پولی که عرض کردم 3100 تریلیون یا تریلیارد تومان، وقتی که من صحبت از تریلیارد تومان میکنم، از 3100 تریلیارد تومان میکنم، بعضی ها آقای دانیل شما دیگه موجب شوخیه باشده، اون این ارقام را آقای دانیل وقتی میشنوه، من او را به عنوان، چون گفته بود که ما از ارقام و از حساب سر در نمیاریم، برای مزاح در واقع خدمت ایشون میگم که 3100 تریلیارد یا تریلیون تومان رقمی هست که 9 برابر 350,000-340,000 میلیارد تومان 1390 هست که نقدینگی ما بود. شنوندگان و بینندگان ارجمند توجه بکنن، این میزان از نقدینگی تنها در امسال 750,000 میلیارد تومان، تنها در امسال 750,000 میلیارد تومان سپرده جدید به بانک‌ها داده شد. یعنی ما بیش از 900,000 میلیارد تومان افزایش نقدینگی داشتیم که این بخشش به بانک‌ها سپرده شد. خب این یعنی که یک بخش کوچکی، یعنی که جامعه، آقای بهبانی عزیز، جامعه بدجوری فاجعه بار قطبی شده، جامعه قطبی شده، فقیر به میزانهایی فقیر شده که بازنشسته ای که ما هفته پیش خدمت شما بودیم 4 نفری با آقایان نشستیم اینجا، از بازنشستگان صحبت کردیم که بازنشسته بعد 30-40 سال باید دست یاری رو دراز کنه به مثلا فرزندش، به یا اونها هم بازشون فقر نیست. رو ببین، سینما کمک میکنه برای اینکه ما تشخیص بدیم که کجایی. مثلا شما فیلم های زمان گذشته را نگاه میکنین، لاتا و نمیدونم همین قیصر و نمیدونم این طبقه فیلم ها و خونه زندگی اونا رو نشون میده، تای شهرن، نمیدونم یه خونه هست، نمیدونم ولی یه سفره پهنه، مادری هست، نمیدونم یه کسی هست، پدری هست، مادری هست، خواهر و برادر و اینا، و سر یه سفره میشینن یه غذایی میخورن. امروز فیلم رو نشون میده شیشلیک، بعد میگه این راجب این که بچه کباب دلش خواسته. من که فیلم رو ندیدم، در تعریف فیلم نویسنده رو ورده بودن،
با نویسنده صحبت میکردم، گفت من دو تا اپیزودو در جاهای مختلف نگاه کرده بودم، نوشته بودم و این دوتا رو تلفیق کردم با هم دیگه و این فیلم رو ساختم. و اینکه بچه کباب میگه از پدرش میگه کباب چیه، نمیدونه کباب شیشلیک چیه، و پدره برای اینکه بتونه این رو تهیه بکنه دست به ماجرا میزنه. یه فیلم دیگه نگاه میکردم و خود فیلم رو دیدم، شنای پروانه. من اول فکر کردم راجع به مثلا رشته پروانه، مثلا باترفلای داره میره، مثلا کرال سینه است، پروانه است راجع به اینه. اما بعد که فیلم رو دیدم نه، یعنی یه خانمی اسمش پروانه است رفته استخ شنا کنه، فیلمش رو گرفتن پخش کردن و این لاتا طبقه همون قیصر میسر هست. آقا وقتی نگاه میکنی اینا رو اصلا قابل مقایسه نیست با اون یارو لاته اون دوره، همش راجب کرک و شیشه و اصلا یه فضاحتیه، یه خیانتیه که همه دارن سر همو کلاه میذارن. تو همه فیلماش فقر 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 بد، فقری که هرگز ندیدی، ملتی به این بدبختی رو هرگز ندیدی. من خواستم زندن از شما یادم رفت تشکر کنم بابت برنامه هفته گذشته که مهر کرده بودی، از دوستان دعوت کرده بودی تو برنامه خودتون و راجب وضعیت بازنشسته ها حرف میزدی و شنیدم دیروز پیروز که دوباره اینا وسطشون تیراندازی شده، نمیدونم حمله کردم بهشون، خبری از این مورد هست؟ بفرمایید تا بشنم. بله من و این حد از قطبی شدن و این حد از فاصله طبقاتی خیلی این خیلی. بخش عظیم مردم و اون بخش کوچک مردم شرایطی رو نشان میده که یک انفجار بزرگ، ما خواهان انفجار هیچ کس نیست، هیچ کس نمیخواد که اینها به اتکای کدوم نیرو. امروز انجمن کانون پیشکسوتانی که مال بازنشستگان هست که اشاره فرمودید شما، و کانون بازنشستگی که حتی به بخش لشکری و کشوری هم اختصاص داره، اعلام کردن آقا این خبرها نیست که دولت اینجا اونجا میگه که لشکری ها کف حقوقشون 5 میلیون شده، سقف حقوقشون شده 10 میلیون. اینا دروغه، این خبره نیست. دولت داره اخبار پخش میکنه که گوه بزنه، تضاد اختلاف ایجاد بکنه بین سه دسته از بازنشستگان کشور. سه دسته ای که عرض کرده بودیم، اونهایی که 700,000 نفرش که لشکری هستند، 1,560,000 نفر که کشوری هستند وابسته به دولت هستند، و 2,200,000 نفرش که وابسته به تأمین اجتماعی بودن و همراه با مستمری بگیران که فرزندان و اناس و ذکور اینها و یا پد اولیا هستند که به هر حال مستمری بگیر هستند، و این به بالای 6 میلیون نفر می رسید. ما این گزارش رو به تفکیک با دستبندی، من دیدم که خانم سیما ثابت با دو نفر دیگر گزارشی داشت که واقعا اینها در اونجا اصلا آشوب زده گزارشی رو پس از این که در میهن تیوی. البته ما انتظار داریم که این بحثا این دیالوگ کمک بکنه به واقعا همه جا، ولی باید آشوب ایجاب نکنن، حداقل یک گزارش درستی را بدن. اگر یک فردی اقتصاددان هست، یک فرد دیگر یک ژورنالیست اقتصادی هست، پس از این که زحمتی 4 نفر در یک سایتی در یک تلویزیونی میکشند، عناصری از ایده این رو طرح میکنند، این عناصر رو بردارن و واقعا امانتدار باشند در گزارش، امانتدار باشند در تحلیل، امانتدار باشند در نگاه سیاسی اون 4 نفر کارشناسی که یک نفر اتحادیه کاری هست مثل مهدی جان کوهستانی که عمرش رو توی 20 خورده سال در اتحادیه ها در کانادا و در سندیکاهای جهانی داره کار میکنه، آقای روحانی است، آقای لقایی بود و بنده بودم، یک عرضی رو داشتیم، یک گزارش دقیقی بود. در اونجا ما گزارش کردیم، حساسیت ها رو گزارش کردیم و گفتیم که بازنشستگان کشور در این شرایط هیچ گونه
حمایتی ندارن و این آشوب اینها نمیتونه یک شورش باشه. اینها در واقع آگاهان ایران هستند، پدر بزرگ مادر بزرگ ها هستند، 40 سال کار کردند. ما اونجا ارزیابی کردیم، بررسی کردیم که اینها نقش بزرگی اتفاقا در امر دفاع حقوقی از خواستهای خودشون دارند. یعنی این یک حرکت شورشگرانه به خاطر بنزین نیست که دفعی باشه، ناگهانی باشه، یک باره باشه. همین فردا هم جناب آقای بهبهانی فردا هم دوباره وعده کردند جلوی مجلس جمع بشند. این حدود 30 شهر رو دوباره در سراسر این 31 استان کشور در 30 شهر اینها جمع شدن، خواسته هایشون رو به طور مدون در مورد مسائل همسانسازی حقوقیشون، دست مزدهاشون، مسائل بیمه ها و دفترچه های درمانیشون، در مورد حقوق دیگر بازنشستگیشون مطرح کردند. اینها در بخش فولادن، نفتند، کشوریان، لشکری هستند و در واقعیت اینه که نقش بزرگی این بازنشستگان کشور، این سال خوردگان کشور در امر مبارزه حقوقی در سراسر کشور دارن و یه نوع آرامش هم میتونن ایجاد بکنن، یه نوع نگاه حقوقی مطالبه گرانه میتونن ایجاد بکنن کشور رو و دیگران رو هم به گونه ای در واقع به مطالبه گری، به دنبال کردن حقوقشون، به یک مبارزه قانونمند علیه دولت، برای علیه صندوقهایی که به فساد و اختلاس کشیده شدن، به خاطر اینکه بدهیشون رو در واقع دولت موجودی سرمایه های اینها رو 340 هزار میلیارد تومان رو حیف و میل کرده، قرض استقراض کرده و نه اصل گلد پول رو و نه فرع این پول رو به اینها نمیده. تمام اینها خواسته های اینها هست و این قشر بازنشستگان ما میبینیم همین 6 میلیون خورده ای مستمری بگیران و بازنشستگان و کشور واقعا زیر چه فشاری هستن. شما حساب بکنید بین 2,500,000 یا 2 میلیون حتی تا 10 میلیون، 8 میلیون فرقش هست. اینها میگن که ما امسال بیشترین افزایش حقوق رو خواهیم داد. من یک رقم هم گزارش بکنم، بودجه ای رو که اینها درگیر شدن، دعوا شدن، از گرفتن با هم دیگر از 18 آذر، امروز که ما 28 بهمن رو داریم، شما در نظر بگیرید دی و بهمن و نیمی از آذر اینها درگیر این بودجه شدن. بودجه از دولت اومد، لایحه‌اش تقدیم مجلس شد، توی از مجلس رفت توی مجاری کمیسیون ها، از اون مجاری رفت توی از کمیسیون ها رفت توی کمیسیون تلفیق که از چندین کمیسیون بود، از کمیسیون تلفیق دوباره اومد توی مجلس، رای نگرفت، پس گردانده شد به دولت، دولت روش کار کرد، بعد از مدت ها دوباره اومدن و نشستن و گفتن که دلار 11500 تومانی که دولت تعیین کرده بود، مجلس قالیباف یا به قول اون نواری که براش تعیین کردن قالیباف، اون رو میخواست 17500 تومان بکنه، هر دلار 17500، به اون درگیری ها و دعواها برگشت دوباره دلار ترجیحی 4200 تومان رو برای یه مدتی برای کالاهای اساسی نگه داشتن. تنها فرقی که کرد این بود که میخواست کمیسیون تلفیق بودجه رو، میزان و رقم بودجه رو به 1,148,000 میلیارد، دوبار هزار هستین، 1,148,000 میلیارد تومان تبدیل بکنه که این مخالفت شد و برگشت لایحه مجلس 841,000 میلیارد تومان از اول تعیین شده بود، الان کردن 850,000 میلیارد تومان. یعنی طرح دولت ماند و از این 856,000 میلیارد تومانش، جناب آقای بهبهانی عزیز، از این رقم بخش بزرگی باید فقط حقوق کارکنان دولت باشه و این بیش از 500,000 میلیارد تومان هست و کشور در واقع از لحاظ هزینه، از هزینه های دیگر، در بارها گفتم از ورشکستگی 10 پله دیگه
جلوتر رفته، دیگه نمیشه گفت ورشکستگی، یک فاجعه ای هست که رو در روی اینها هست. همه هم ارقام فقط ارقام روی کاغذه، همه قرض ها هست. فقط 160 هزار میلیارد امسال اینا اوراق بدهی، اوراق قرضه چاپ کردن، پخش کردن. 160 هزار میلیارد، 39% رشد داره نسبت به پارسال. چون پول نیست، در واقع دولت باید اوراق قرضه چاپ کنه، دولت باید از بانک مرکزی استقراض بکنه، دولت باید از بورس 500 هزار میلیارد تومان در بعضی هایی که توی بورس صورت گرفت، صورت داد، تونست نسبت به پارسال که 246 هزار میلیارد تومان بود دو برابر کرد اخاذی خودش رو از بورس. به این ترتیبه که اینها میتونن باز هم یک نفسکی بکشن و این رو از جیب ملت، اخشاری از ملت خالی کردند، این رو به جیب، به اون فقر سرسام آور اون 60 میلیون جامعه ما این پول ها رو دارن تامین میکنن. جناب بهوان، خیلی خیلی ممنون ازت. و واقعا فقر داره بیداد میکنه تو مملکت. خیلی میگم این علتش هم همینیست که شما توضیح دادید، وقتی این همه نقدینگی درست بشه، خب محسن رضایی پس درست میگه که تخم مرغ دونه 10,000 تومن. او تخم مرغ دونه 1 قرون بود، شونه 3 تومن بود، 30 تاش میشد 30 ریال. من اصلا نمیتونم حذف کنم بفهمم که موز کیلویی 60,000 تومن، 75,000 تومن پریشب بود، رسیده بود پریشب، میره بالا میاد پایین. من بارها اینجا عرض کردم که موز همین یکی از اینا که میگه من فقط 5 کانتینر موز وارد کردم، نمیگه این 5 کانتینر چند تونه. و بعد شما در نظر بگیرید اینی که این موز رو با بخشی از این پولا رو حتی سوبسیدی دلار ترجیحی میگرفتند، اینو وارد میکنن. 1 کیلو موز بارها در این نشریات اقتصادی مطرح شده بود، اگه ترامپ بمونه 1 دلار 50,000 تومان خواهد شد، بارها در داخل اینو نوشتند. و بعد گفتن اگه بایدن بیاد شاید بشه علاوه شه علاوه شه. امروز من یه گزارشی خوندم که عرض کردم در قسمت قبلی که همتی گفت ما روزی 150 میلیون دلار در روزهای اخیر دلار پمپ کردیم در بازار متشکل ارزی. این دلارها رو حالا الان از کجا، از همین مواد مخدری که جناب علی اشاره کردید، یا یک کمی در این بازارها تونستن نفت ببرن. البته فراموش نکنیم با آمدن بایدن بنزین هایی رو که در اقیانوس گرفته بودن فروخت بایدن و جواب اینها رو اونا داد به اون دادگاهی که اینها جنایت کرده بودن، به اون دادگاه داد پول چند صد هزار لیتر بنزین رو که در اونجا گرفته بودن. و در مورد یک الان وقتی که یک شما می فرمودید 70-75,000 تومان قیمت 1 کیلو موز، آقای بهبانی عزیز، در واقع 1 دلاره. به طور واقعی دلار اگر امنیتی نباشد، اگر دلار رو این افعی رو که بستند اگر اینو ول کنند، اگر این پمپ دلار 150 میلیون دلاری روزانه رو نکنند که دیگه به زودی باز هم نخواهند کرد، این فقط بازی برای تحریم، انتظار تحریم، و اینکه به آمریکا بگن که به بایدن بگن ما هنوز به هر حال با سیلی میتونیم صورتمون رو سرخ بکنیم، خبری نیست اون پشت، همه بازیه، همه شوست. همون شوی این جنس شوی بازی کردن روی قیمت دلار، همون شویه که میاد اربیل یک وچش اونه، یه روی سکش اینه که با آخرین قدرت خودشون بیستن سدلی کفنش رو بفروشه تا بتونه یک چند هفته دیگر هم نذاره که دلار به 60-70,000 تومان برسه. ببینید آقای بهبانی، این نکته رو خدمتتون امروز عرض بکنم، شنوندگان و بینندگان عزیز، بازار بورس من 5 ماه پیش 7 ماه پیش عرض کردم که مردم جلوی بازار بورس اجتماع خواهند کرد و اونجا نارام خواهد شد. این پیشگویی نبود،
این برآورد دقیق از وضعیت اقتصاد ایران بود، ارقام بود. یک اقتصاددان اگه این نتونه بفهمه، یک فرد اهل اقتصاد ادعا نمی کنم با نهایت فروتنی، اقتصاددانم نیستم، فقط اهل اقتصادم، میتونم اوضاع کشور رو ببینم و ارزیابی کنم. القاب کذاییم به خودم نمیدم، میتونستم با همین عدس دانش کم خودم ارزیابی بکنم، ببینم که این فاجعه روی ماست. در مورد بازنشستگان، تلویزیون میهن شما جز اولین تلویزیونی بود که چند بار در این دو ماه اخیر چندین بار کارشناسان شما از انفجار قشر بزرگ بازنشستگان حرف زدن. 4 روز پیش، هفته پیش، سه شنبه نشستیم، پری روز یک شنبه دیدیم چه حرکت عظیمی. این هم پیشگویی نیست. یک پیشگویی دیگه خدمت شنوندگان که پیشگویی نیست عرض می کنم، ما با دلار 50,000 تومان روبرو هستیم. این طولی نخواهد کشید. این پولهای 10 میلیاردی رو مگه اینا بیارن؟ الان تا یه ماه، 6 هفته 7 هفته پایان سال، اول بهار سال آینده، دلار به شکل یورتموار به سمت بالا خواهد رفت. تمام این کوشش هایی که تا الان کردند، مثل انفجار بنزین و انفجار های دیگر، دلار با یک تکان به شدت به بالا خواهد پرید، یعنی 3 برابر خواهد شد. 3 برابر 25,000 تومان بالای 60,000-70,000 تومان خواهد رسید. اینها خودشون میدونن با این حد از تورم، با این حد از گرانی، با این حد از استقراض، با این حد از نقدینگی کشور، و با حرفی که همین دیروز مسعود نیلی که یکی از اقتصاددانهای عملگرای دستش توی آتش بود، یکی از اصلی ترین مشاوران حسن روحانی بود، میگه 2 جور اصلاحات وجود داره. یه جور اصلاحات اصیل که میتونند تورم و نقدینگی و غیر و غیر و بدهی ها رو و اینها رو کنترل بکنن که این در کشور امکان پذیر نیست. یک جور اصلاحات پوپولیستی است که اینها سال هاست که دارن اصلاحات پوپولیستی میکنند، و این اصلاحات پوپولیستی نه قادره که قیمت ها رو در بازار تغییر بده، و بعد این رو اقتصاددان ها بررسی میکنند. اون چه که در این اخشار فقیر جامعه 60 میلیون هست اینه که بیکاران که قدرت خرید ندارند، اونهایی که حقوق بگیرن که قدرت خرید بسیار کم دارن، صادرات ما رو کی میخواد؟ صادراتم که ما در بازارهای جهانی امکانش رو به اون معنا نداریم. تولیدگران داخلی وقتی که تولید هم بکنند، چون قدرت خرید ندارند، دیگه نمیتونن جنسایی رو که تولید کردند اینها رو بخرند. پس دولت میاد تعزیرات میکنه، کنترل قیمت ها میکنه. میاد دولت برای اینکه این وضعیت قیمت ها رو کنترل بکنه، فشار رو به بعضی از تولید واحد های تولیدی میاره که قیمت رو پایین نگه داره. وقتی که دولت دخالت میکنه، واحد های تولیدی زیر فشار میرن. قیمت رو نمیشه در بازار کنترل کرد. قیمت باید در عرضه و تقاضا خودش رو پیدا بکنه. وقتی که فشار آوردن، واحدهای تولیدی ورشکست میشند، تولید دچار آسیب میشه. وقتی که تولید هم به تبع عدم خرید و کنترل قیمت و گرانی ها و تعزیرات تولید هم ورشکسته شد، ما همراه میشیم با موجی از رکود در پی تورم. اینجوره که اقتصاد با گرانی، با تورم شدید، با افزایش حجم نقدینگی، با انبار شدن پولهایی در بانکها که دیگه قادر نیست که بیاد سرمایه گذاری بکنه، با ورشکستگی واحدهای تولیدی، با ورشکستگی اقتصاد، با ورطه هولناک در واقع فروپاشیدگی اقتصاد روبرو میشه. به این ترتیب اقتصاد ایران امروز دیگه نای بلند شدن نداره. این شرایط کنونی است. حالا 4 تا آدم احمق رو، ابله رو میارن، اینها در اینجا اونجا میگن که وضع اقتصاد ایران خوبه، اینقدر پول هست توی بانکا، اینقدر فلان هست، میان یه گزارشی میدن. اون آقای بی بی سی هم اونجا نشسته بدون اینکه اصلا بفهمه که چی میشه، میره درستم گزارش کسی رو میگیره، یکی از همین احمقا رو میگیره بی بی سی.
ژورنالیست اقتصادی بی بی سی میاد گزارش میکنه که وضع اقتصادی ایران اکنون خوب است، با آمدن بایدن پول در ایران ارز ارزان شده، ارز شده 21,000 تومان. خیلی عجیبه ها، هنوز اینا بر این تبله میکوبن که ترامپ خوب بود بایدن بده. اصلا داره میبینه، داره جلوی چشمشه داره میبینه. مرده خود ترامپ گفت من کاری که نکردم و این یکی انجام خواهد داد. حرفای خود ترامپه. این هنوز میگه نه بایدن اومده میخواد آمریکا رو تحویل ایران بده و اینجوری کنه اونجوری کنه. شما نگاه کن از اول انقلاب تا الان در این 40 ساله به قول آقای مهران مصطفوی همیشه این حرفو زده که اصلا ایران نیازی به این غنی‌سازی نداره. برای چی داره این کار میکنه؟ این غنی‌سازی رو انجام میدی که سوخت تولید کنی برای راکتور اتمی. شما یه دونه راکتور داری، اونم بوشهره، اونم روسا متعهدن تا زمانی که این راکتور کار میکنه اونا سوخت این راکتور رو بهش برسونن، هیچ راه دیگه هم ندارن. همیشه هم اینو گفتن. شما برای چی اینو تولید میکنی؟ برای چی میری اورانیوم فلزی تولید میکنی؟ بعد اسرائیلی هم هی میگن 2 ماه دیگه ایران میرسه، 1 ماه دیگه ایران به دستیابی بمب اتم فاصله داره. بابا شما الان از سال 1990 اینا شما هی داری میگی 2 ماه دیگه ایران میرسه. این 2 ماه چه شد؟ پس چرا طی نمیشه این 2 ماه؟ امروز دوباره میگه بله این کارهایی که بایدن میخواد در مورد برجام کنه من راهبردی نمیام، من میزنم. چی میزنی؟ چی کجا رو میزنی؟ چی رو میزنی؟ چرا نمیزنی؟ بعد یه نکته ای که این وسط وجود داره اینه که ما اصلا اطلاعات دقیق میدانی که نداریم. آقا ما اطلاعاتی رو که داریم همین هاییست که سایت های خود ایران می نویسن بیرون میدن. اینا هم هیچ کدومش بر مبنای واقع نیست، همش جعل و جعلیاته، دروغه، قلابیه. ما نمیدونیم خامنه‌ای شرایط روحی جسمش چیه، اما اون چیزی رو که میدونیم اینه که مردم در ایران درصد آمار خودکشی در ایران بالاست. مردم هر رو دارن از روی یأس، از روی آدمی که مایوسه و ناامیده خودکشی میکنه، آدمی که امید داره که نمیره خودشو بکشه. که مردم ناامید مایوس خودکشی میکنه. ما از اینکه من اینو میدونم که خمینی وقتی میومد رو تلویزیون، رو صفحه تلویزیون حرف میزد حرف میزد حرف میزد و به مرور باتریش تموم میشد، کم میشد کم میشد کم میشد، دیگه به نک و نک میافتاد میرفت. 3 هفته 2 هفته 1 ماه ازش خبری نبود، دوباره برمیگشت قوی، لپا گل انداخته، تمام مویرگا دونه دونه زیر پوست گوناش میشد بشموری. محکم حرف میزد، اکسیری بهش میزدن، ولی تا کجا تونستن اینو ادامه بدن؟ مرد. این مردم 82 سالشه، چند سالشه خامنه‌ای؟ اینم راهی به مرگ فاصله نداره، بالاخره اینم میمیره. حالا هرچی آقای نمکی و گل نمکی و نمیدونم شکلاتی بدن و ندن، این بالاخره تکلیفش مرگه. تا کی ادامه پیدا میکنه نمیدونم، ولی به محض اینکه اینو میدونم، به محض اینکه این سرشو بذاره زمین میترکه، همه چی میریزه زمین. همین الان داریم نگاه میکنیم این دعوایی که بین وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاهه، اصلا اینو شوخی نگیرید، اصلا اینو از روش رد نشید، یه جا وایسیم همین راجب همین فقط حرف بزنیم. یعنی چی فخری‌زاده رو خودی کشته؟ من نمیتونستم بفهمم. من میدونستم کیه چیه. اون میگه پس میدونستی چرا نگفتی؟ میگه من نمیتونستم بگم، فامیلای تو بودن. اون میگه فامیل من نبوده.
امروز این بحث بودجه است. ما میخوایم برسیم به این که ببینیم که بالاخره این اصلاحاتی که انجام دادن چی گیر مردم اومد و اصلا دلار رو در این بودجه چی تعیین کردن، گفتن نرخ دلار چیه و سهمی رو که تعیین کردن چگونه است. بذاریم این قدری برامون سخن بگیم. بله، من به همین نقطه باز مکس میکنم، فرمایشتون رو حتما اجابت خواهم کرد، برای اینکه من بخش اقتصاد برای ما همچنان برای شنوندگان و بینندگان فرصت دارم که از دوستان دیگر تحقیقات رو و ماجراهای اربیل رو مسائل دیگر رو بشنوند. من از نگاه تعامل، از نگاه تعامل اقتصادی، بحث FATF که باز هم اینها مطرح کردند و یک نکته بسیار بسیار مهمی امروز در بازارهای تهران صورت گرفت، حراج آثار هنری آقای آیدین آقاداشلو و هنرمندان به اصطلاح پول فروشان دیگر که آثار هنریشون به فرض به جای مثلا چند میلیارد یک باره چند برابر، 10 برابر، 20 برابر، 30 برابر در بازارهای حراج بزرگ تهران قیمت گذاری میشه و این قیمت گذاری به وجه دیگر از همون بازی های پولشویی در جهانه. اینها قیمت گذاری میشه در بازارهای داخلی با بسیار بسیار سطح دیگر از قیمت ها، بعد این آثار هنری بخشن از ایران خارج میشند. وقتی که خارج شدند در بازارهای جهانی، چون معیارش اون برآورد در واقع آخرین برآورد در یک اثر هنری در بازار تهران بود، نامزد کردن، قیمت گذاری کردن به این وضع، این وارد میشه در بازارهای جهانی و در واقع وابسته به بخش بزرگی از این آثار هنری پشتش خود ستاد اجرایی فرمان امام است. این یک مجرای دیگر از پولشویی هایی هست که در کشور صورت خواهد گرفت. من چون امشب ما وقت ما به هر حال محدود هست، من راجع به این حراج بزرگ تهران و پولشویی هایی که در لفافه اون صورت گرفت جناب بهبانی در فرصت دیگری حتما صحبت خواهم کرد و ابعاد این رو گزارش خواهم کرد که چه پول بزرگی از اینجا پولشویی های امروز، همین امروز در بازار تهران شد و چه دستایی پشت این جریان هست. اینا همون زمینخوارانند، بازیگران عرصه آثار هنری، فرقی با زمینخواران نمی کنند. پشت هر دو اینها پولشویی است. اما FATF رو نشستند صحبت کردند و گفتند که باید بریم این رو آزادش کنیم. زمنان خیلی آشکار صحبت میکنن، میگن ما FATF رو میگیریم مثل بعضی از کشورهای کروپت، بعدن یه کاری میکنیم اون وسط که اینا نفهمند، ما کارهای خودمون رو انجام میدیم. مثل یکی از این مسئولانی که اخیراً میگفتی شرکتی در ایران 3 بار تا الان تحریم شده ولی همچنان اجناسش رو داره در جهان میفروشه و گردن کلفتن وایساده. حالا یک مفری پیدا کردن که یک جوری پولشویی بکنن. اون یک مفر، یک سوراخ کوچیکی رو هم که دارند میخوان برای اینکه بگن قدرت دارند، ابلهانه میان از اون سوراخ کوچک حرف میزنن، میگن این توانایی ماست که ما یه جایی مثل اون کسی که صدعلی گفته بود که ما پشت این جریان تحریم پس از پذیرش برجام اون سوزن فلانش رو نگه داشتیم که بعدن اگه اینا پس کشیدن ما هم قدرت داشته باشیم. یعنی در واقع مفرهای پولشویی خودشون رو میخوام بیان با جریان FATF که یک جریان جهانی است آشکارا میگن که ما FATF تون رو میخواییم امضا بکنیم ولی پشت سرتون ما میریم کار خودمون رو میکنیم. مثل اینی که علوی گفته بود که اگر ما را زیر فشار بذارید، امام آقای خامنه‌ای فتوا داده که سلاح اتمی جایز نیست، اما اگر بکنید ما میریم تولید میکنیم. FATF رو ما قبول میکنیم ولی میریم اون پشت کار دیگه میکنیم، اعلام میکنم دیگه، آشکار اعلام میکنم. خب در یک چنین فضایی ببینید چه بر سر وضعیت اقتصاد کشور اومده. از 186 کشور صندوق بین المللی پول گزارش داده
ما جزو 9 کشوری هستیم که تورم دو رقمی داره، یعنی ما در بدبخترین کشورها قرار گرفتیم. کره شمالی، فلان کشور آفریقایی، بدبخترین کشور آمریکای لاتین که در تحریم هست، ونزوئلا، 9 کشور. ما در ردیف این 9 کشور قرار گرفتیم. ایرانی با این همه ثروت، با این همه امکانات، با این همه نفت، پتروشیمی، شمش فولاد، امکانات گسترده صادراتی، تولید ناخالص داخلی سال 1394 حدود 440 میلیارد دلار که در خاورمیانه واقعا یک وضعیت ویژه داشت. با همه اینها ایران در این 2 سال جنگ اقتصادی علی خامنه‌ای کشور را با خاک سیاه یکسان کرد. با خاک یکسان کرد. از این حکم حکومتی کرونا تا اون مقاومت مذاکره نکردن، تا بحثی که امشب کردیم، تا بحثی که جنابالی کردید، میگید که چه چیزی در درون نظامیان اینها میگذره که یک بخش از نظامیان که اون صحبت اول ما بود که یک بخش از نظامیان یا یارو میاد مقام غذایی، مقام فرد بالای سازمان اتمی میاد میگه که فرد مسلح این اقدام رو کرد و از کشور خارج شد. علوی همین رو اعلام میکنه، وزیر اطلاعات، او کرد و از کشور خارج شد. چه دستایی اونو خارج کرد؟ او دست کی بود؟ با اسرائیل بود؟ آیا دوستان او در درون نیروهای نظامی که من قسمت اول صحبت عرض کردم نیستند؟ میز اسرائیل، نیروهای وابسته به آمریکا نیستند؟ اونها در واقع خون اونهایی که وابسته به روسا هستند رو به زودی نخواهند ریخت. تا کی یک نیرو این سلامی با اون ریشه پشمش، با اون وضعیت حرف زدنش، تا کی غالیباف در رأس مجلس، سید محمد در رأس خاتم الانبیا، اون یکی در رأس فلان که میاد اعلام میکنه که ما کشتیم، خوب کاری کردیم، ما هواپیما را زدیم و خوب کاری کردیم، اعلام میکنند اینطور. تا کی اینها میتونند قدرت فائقه خودشون رو روی نظامیان کشور، روی همپالیکی ها، همدستان، همرزمان به اصطلاح خودشون اعمال بکنند؟ کشور در آستانه یک جنگ نظامی در درون خودشون هست. آقای بهبانی، اینجا پاکستان نیست که ارتش پاکستان رو آمریکایی ها با بودجه بالا، از بالا در واقع سران نظامی پاکستان رو در دست خودش داشته باشه، بعد یک حکومت نظامی پاکستان با یک حکومت متمرکز از قشری از به هر حال جنرال هایی که آمریکایی بودند، اونها بتونن ارتش پاکستان رو یک دست، یک ارتش واحد رو کنترل بکنن و بعد یک حکومت نظامی یا یک حکومت نظامیان در اونجا ایجاد بکنن. اینجا ایرانه، اینجا ارتش داریم، سپاه داریم، سپاه چند بخشی داریم، بیت رهبری داریم با سپاهیان خودشون که میگن 12,000 نیروی نظامی فقط بیت رهبری رو داره حفاظت میکنه. اینها برای اینکه یک هواپیمایی بلند نشه از یک پادگاه شکاری بلند نشه یک قسمت دیگر رو بمباران نکنه، اینها شب و روز دارن تو درون خودشون میلرزند. اون 12,000 نفر نیروی مسلح گارد علی خامنه ای، گارد جاویدان چقدر بوده؟ مالا علی حضرت شاه ایران 400 نفر، 500 نفر، چند صد نفر بودن. گاهگاهی که اون توی که لویزان بوده، شما در تهران تشریف داشتید، بنده هم 11-12 سال در دهه 50 و 60 در تهران بودم. اون دورانی که گارد جاویدان در اونجا بود چند نفر بودن آقای بهوانی؟ میتونید یاد بیارید چند صد نفر بیشتر بودن؟ یا اون رنجرهایی که می اومدن با اون لباسهای رنجری، بعضی اوقات اون اواخر اومده بودن به هر حال برای بعضی از حرکتهای شورشهای خیابانی، چند نفر بودند؟ 4 تا ماشین رنجر بودند. به هر حال ارتش مستقر بود در درون پادگانها. اینها با این همه نیروهایی که الان دارند که شقه شقه شدند، شما اشاره کردید به تضادهای اینها، یک دسته میکشن، یک دسته میان میخوان اونا رو پیدا بکنن. فیلم گاندو با هم دیگر
اطلاعات سپاه با اون یکی. بسیاری ها میگن اون مسائلی که توی گاندو افشا کردند بخش کوچکی از واقعیت های جنگ های درونی خودشون هست. بفرمایید در خدمت ما بهوان. درسته، صد درصد درسته. یعنی اینکه همونجا تو تمام این فیلم هایی که امروز داره میگه ما فیلم ساختیم، ما تو عرصه فیلم و سینما و اینا وارد شدیم، خب شما دارین نگاه میکنیم، یعنی اونجا اول داستان همین میگه که محمد اصغر اومده مال اصغر ماشینشون بغل بپا اصغر، بعد اون میاد میگه این مال ماست مال تو نیست، اون میگه نه ما دنبال کردیم. تو همین یکی آخری خانه ام دوتا آدم هم. دو تا دستگاه، اون یکی میره برای شهادت و نمیدونم فلان و این یکی میسته نمیدونم برای سیاست. خب نشون میده، ولی دعواست. هر جوری که نگاهش میکنی آخرش کار به دعوا میرسه، یعنی اختلافی این وسط وجود داره. و درست میگی، دقیق شما مثال درستی رو به جای آوردی که آقا شما نگاه کنید گذشته رو، میگم این همه گذشتت رو پاک کرده با از بین بردن شهرها و خیابونا و کوچه ها و محله ها، همه گذشته رو داره پاک میکنه. و حافظه ضعیف انسان که از دست میده، به سرعت از دست میده، به روابط اصلا عوض شده، شکلا تغییر کرده. من باور دارم این نظام روزهای پایانیشه دیگه، یعنی من ایمان دارم به این حرفی که میزنم. به همین دلیل میبینی که به اینا برخورده، هفته دو تا سه تا ایمیل میفرسته فوش میده، بمیری نمیدونم میمیری، ما مقتدریم، ما الان رفتیم با روسا اونجا. چون یا که همین رزمایش که راه انداخته، روسا چی فرستادن؟ یه نافچه فرستادن با یه هلیکوپتر. یکی بهش نمیگن رزمایی، بعد میگه ما باید میریم که با جنگ های مدرن دنیای آینده. اولا تعداد نافچه و ناو و فلان خودش که اعلام نمیکنه که روسا اومده، اینا به عنوان خدمه نوکر اونجا کار کنه، انبر باشن، همین در این حد، در حد اینکه بریم اونجا کاری رو، در حالی که نیروی دریایی ایران یه روزگاری یه شخصیت ها، من با چند تاشون از نزدیک آشنا بودم، یکی از اینا دکتر نادر عربشاهی بود، کتاب های نادر عربشاهی که همشهری شما هم هست به عنوان کتاب سازه های دریایی توی دانشگاه های ایران کتاب ریفرنس و مرجع بود. بعد میرفتی کتاب نادر عربشاهی باز کنی بخونی. در ماجرای شلمچه و فتح فاو طرحهای ترندیشان و همین شرکت ترندیشان دکتر نادر عربشاهی، آدمیرال نیروی دریایی بود که از نیروی دریایی اومده بود بیرون، ولی از دانشش داشت استفاده میکرد، کمک کرد به اینا، کمک کرد به ما در جنگ، در جنگ عراق به ما کمک کرد و با ایجاد پل شناور که پل رو پم میکنیم، پل رو جمع میکنیم، از پشت نمیتونه وارد بشه. ولی اینا دیدی در همونجا خیانت کردن. این همت و باکری که اسم میبرن ازش، اینا کیان؟ چیان؟ چه کردن که ازشون نام میبرن؟ همه اسماشون رو میگن، ولی کاری که انجام، نامردی که در حق اینا کردن و اون جوانا رو اونجا جا گذاشتن، پشتشون رو خالی کردن و اونا تا آخرین تیر جنگیدن، تا آخرین تیرش، بعد کشته شدن به دست نیروهای عراقی. اینا کی بودن؟ چی بودن؟ چرا اینا حرف نمیزنن؟ همین باکری که من فران همت باکری از خیانت خودش راجبش حرف نمیزنه. شما نگاه کنه امروز، میگم اینا همین نقش انبر رو بازی میکنه، هیچ نقش دیگه ای نداره تو مانور دریایی، که به دلیل اینکه اعلام نمیکنه چند تا ابزار دارم، چند تا ناو دارم، چند تا ناوچه دارم،
چند تا قایق دارم، چند تا توپ دارم، چند تا هلیکوپتر دارم. نداری؟ هیچی نداری. خب هرچی داری مربوط به گذشته است. تازه داشته باشند آقای بهوانی، ارتش احتیاج به نیروی نظامی، احتیاج به بودجه داره. نیروی متخصص داره. نیروی متخصص داره. نیروی تخصص، فراموش نکنیم کشور ما هیچ نیروی نظامی بدون همون که شما اشاره کردید، بدون صرف هزینه، پول، بودجه های کامل که بتونه این رو جنگ وقتی که وجود میاد، میزان هزینه ها میتونه تا 100 برابر افزایش پیدا بکنه. نیرویی که میخواد وارد جنگ بشه باید مدام در واقع از پشتوانه نیروهای نظامی، چه اشخاص، چه هومان ریسورس، انسان، و بعد باید نیروهای زیادی رو استخدام بکنه. الان ببینید اینا برای سوریه اعلام کرده بودن که دارن نیرو استخدام میکنن برای اینکه آرامش، به قول خودشون اینقدر کشته شدن در سوریه که اینها دارن نیرو رو تجدید میکنن و اعلام کرده بودن که برای استخدام افراد جدید در سوریه. اون طرف رفته با اسرائیل نشسته، با عربستان نشسته، خودش داره وضعیت خودش رو جای دیگر با دیگران داره حل میکنه. اینها اون قسمتی رو که خودشون رو میخوان به اصطلاح اونجا حفظ بکنن، حافظ اون موقع آقای دولت آبادی میگفت که این بچه های حافظ حرم، آقای محمود دولت آبادی میگفت. بعد دیگران هم میرفتن، این یکی دست حاج قاسم رو میبوسید، اون یکی میگفت سردار و فاخر، اون یکی میگفت فلان. اینا میشستن پرستویی و دولت آبادی و یک عده دیگر، بی بی سی و فلان خبرنگار در بی بی سی، و از میهن دوستی حرف میزدن، میگفتن که اینها حافظ حرمند، اینها با بچه های تهران، منظورشون بچه های دانشجو و بچه های که بعدها کشته شدن در خیابانا، میگفتن یعنی اونا سسولند، اینا حافظای حرمند. اینه کی میگفت؟ هنرمند کشور میگفت، خبرنگار خارج کشوری میگفت، رئیس فلان شبکه خبر بی بی سی میگفت. بچه هایی رو که به خون خودشون غلطیدند، پویا بختیاری ها رو که به شرف و افکاری پهلوان رو، میگفتن بچه سسولای نسل 80 و نسل 90. بعد جنایتکاران قصاب دمشق رو میگفتن حافظان حرم و مردان نام پهلوانی هن رو. اینجا این رو فروخته بودن به دریوزگی. در واقع پهلوان واقعی در خون خودش غلطید، نوید افکاری و دیگران ایستادن، نشان دادن که جوان ایرانی چه افتخاری داره، چه لوح افتخاری روی شانه های زرینشون هست. اینها، این جنایتکاران هم نشون دادن که تا کجا سقوط کردن. من به گمانم آقای بهوانی، ببینید ایران کشوری نیست که اینطوری هنوز که هنوزه این قشر بازنشستگانش رو ببینید چگونه ایستادند. درسته که خشونت زیاد شده، خودکشی زیاد شده، درسته که مردم فقیرند، درسته که اینها در این 2 سال این اختلاس ها، این میزان میلیارد هایی که بردند، مردم فقیر، مردمی که به افلاس کشیده شدند، در بخش بزرگی از اینها ما میبینیم این پدیده های نامیمون خودکشی، مسائل دیگری که داریم، همه اینها را میبینیم. ولی به گمان من این مردم امروز ایران از یک پشتوانه هایی هم برخوردار هستند که در درون خودشون مقاومت دارن میکنند. این مردم درسته که امروز در زیر شدیدترین فشار هستند، ولی این ملت بارها در قرنهای پیش، آخر قرن، همین زمانی که در واقع 100 سال 80 سال پیش جمعیت 8 میلیونی برای ما مونده بود، به هر حال از پس از دوران قاجار در دهه های بعد این مردم بلند شدند. این مردم امروز هم به مراتب آگاه‌تر از 80 سال پیش، 90 سال پیش. جوانان کشور، مردم غیور کشور، زنان میهن از درون این بحران در میاد. ما در آستانه چرخش قرنیم. 1399 یک ماه و 2 روز دیگر ما وارد 1400 شمسی خواهیم شد. رویاهای ملت ما، مردم ما،
پایان پیدا نکرده. باید این امر رو باور نکنیم که اینها مردم ما رو شکندند. شما در هفته های پیش گفتید ایران بلند خواهد شد. آقای بهبانی عزیز، اینها جنایت کردن، ایران رو کوشش کردن، بخش بزرگی از کشور ما رو به ویرانی کشیدند، میلیارد ها رو خوردند و بردند، ولی ملت ما، مردم ما اینها را ایستگاه به ایستگاه در دنیا دنبال خواهد کرد. اون چی رو که در ایران دزدیدند از پسرانی که پدرانشون رو خواهند کشت به زودی که دارن غرق میشند، پدرکشی در ایران شروع شده. آقای بهبانی، شنوندگان و بینندگان عزیز، پدرکشی پدرانی که پسرانشون رو کشتند، پدرکشی در شروع تحریم، اختلاس، دانگی حکومت کردن، گرفتن عده‌ای از افراد از خانواده لاریجانی تا که برده بودند و از اونها گرفتن تا بتونن یه چند روزی چند ماهی حکومت بکنن. اون پدیده دانگی حکومت کردن در ایران رسم شد. امروز اینها به جایی رسیدند که پدرکشی شروع شده. آقای بهبانی توجه بفرمایید، این حرف یک حرف دقیقیه، از درون نفرت فرزندانی که چند هزار چند ده هزار آغازاده ها هستند که پولهای هنگفت رو خوردند، نه در سطح بالا، حتی در سطح یک کم پایین ترشون، بچه هاشون یک کوکاکولا نمی خریدند، یک تخم مرغ نمی رفتن بخرن، همه چیزیشون آژانسی بود. چند ده هزار نفر هستند توی کشور از آغازاده ها که چقدرشون میتونن برن آمریکا و جاهای دیگر. عده از اونها رو هم دارن برگشت میدن داخل کشور. اون عده ای که در داخل کشور هستن که با پودر طلا کیک درست میکردن میخوردند، که در زانوهای زیرزمینی، در اون میدانهای تفریحی زیرزمین، در اون کازینوهای زیرزمینی، در این ماشین های چند میلیاردی، در این کاخ ها و قصر های بزرگ زندگی می کنن، این چند ده هزار نفر رو، این چند ده هزار نفر اول باید پدران خودشون رو بکشند و الان دارن می کشند، الان در فکر کشتن پدرانشون هستند. این پسران به دست ملت ایران خواهند افتاد. ما در این قصه نیست که داره تعریف میشه. ما در آستانه سقوط رژیم جمهوری اسلامی ایستادیم. مردم ایران از اینها نخواهند گذشت. اینها باید تک تک جواب بدن. اونهایی که در کانادا هستن، وقتی که نظم و شیرازه اونها، اونهایی که در درون این دوره های دوسلدورف اینها هستن، اونهایی که با کیف پول اینجا اونجا پول دادن به شاعری که بیاد بگیره، هم مجاهد خلق بود، نفوذی درون اونها بود، دو سره بازی میکردن، سه سره بازی میکنن، هم در درون فلان شبکه خبری هستند، هم در درون سازمان اطلاعات رژیم جمهوری هستند، هم یک نامی برای خودشون اینجا اونجا. اینها شیرازه اینها گسیخته خواهد شد. اینها مثل اون ماهی هایی که دینامیت خوردن میان بالای رودخونه. شبکه این دزدی ها، این اختلاس ها به زودی است که مستاقی ها تنها نیستند. جنبش دادخواهی مدنی، جنبش عدالت خواهانه، گرفتن حق مردم ایران پیش روی ماست. این جنبش یک جنبشی است بسیار بسیار نیرومند. اجازه بدید که از اینجا ما در قسمت سیاسی هم وارد که شدیم بپردازیم به این مسئله تحریم انتخابات که فرمایشی است، که خیمه شب بازی است، که دزدی رأی، که مهندسی هست. به این بپردازیم حتما. ولی قبل از این که به این بری، بسیار یه جوکی رو برات تعریف کنم که بفرمایید من هم یه آبی بخورم. آره، این جوک خیلی بامزه است که میگفت اگر اینا نمیدونم از تحریم بیان بیرون، ما تحریم ها آتیش میزنم، مثلا برجام من آتیش. پس چرا اینا هر روز میگن تو بیا تحریم بعد و من دوم میام، من اول میام؟ پس قرار بود آتیش بزنی، نابود کنی، فلان کنی، پس چرا هر روز هی فقط بهانه میاری؟
مصداقی خیلی قشنگ اتفاقا، حالا که اسمش آوردی بگم، خیلی قشنگ گفت. دیدی اون بچه ها وامیستم گفت تا ده میشمارم اگه این کار رو نکنی. من گفت هفت هشت، دید داره به آخر میرسه. من گفت هشت و نیم، هشت و چل و پنج، نه، نه و پونزده، هفت. دوباره برمیگرد دوباره از هفت، چون این اتفاقی نیفتاد. الان بگم ده بعدش چیکار کنم؟ پس این گفت من آتیش میزنم، نمیدونم فلان میکنم. پس چرا هنوز هی میگه شما بیا من میریم بیرون، ما اگر این کارو بکنی اون کارو میکنی؟ هنوز اینو نفهمیدم. حالا بریم راجع به انتخابات ببینیم که انتخاباتش چه شکلیه. خب همونطور که شما هم حتما اخبار رو، شنوندگان و بینندگان عزیز هم مدتیه که میشنوند، تعدادی خودشون رو کاندید کردند. چند روز پیش خبری رو من در داخل خوندم که مهدی هاشمی پس از اون که پدرش رو کشته بودند، او اونقدر که خواهرش غیرت داشت و برادرش اومده بود اعتراض کرده بود، او و عمویش این دو نفر رفته بودن به هر حال به دسپوس، البته عمویش بعدن محسن هاشمی، عمویش بعدن به گونه خودش رو تقریبا با اعضای دیگر خانواده نزدیک کرد و یا با اون آقای مرعشی و اینا یک کمی فاصله گرفتند، به گونه ای با خانوم فائزه هاشمی و مهدی هاشمی خودشون رو تنظیم کردند. ولی این محسن هاشمی که همچنان در شهرداری تهران دستش در بسیار این فسادها و اینا آلوده است و رفته بود به قاتل پدرش گفته بود که شما بیا وصی خانواده ما باش، وصیتنامه پدر من فلان شده بسار شده. این همه فاجعه ای که این در واقع که به قاتل پدرش، کسی که به قاتل پدرش بگه تو وصی ما باش، خود 100% در قتل پدرش هم چه شریک باشه چه نباشه شریکه، در واقع همدست قاتل پدرش بوده و او هم جز در واقع در این قتل دست داشته. حالا مسائلش بعد روشن خواهد شد. اما او اومد گفت که ریاست جمهوری رو بکنیم 6 ساله، محسن هاشمی گفت، و این استدلال رو داشت که به خاطر اینکه 4 ساله ها معمولا با بحران روبرو میشند. عده ای قبلا گفته بودن که این رو رئیس جمهوری رو از پارلمان در بیاریم، در واقع به گونه ای که دیگه مردم انتخاب به اصطلاح همین انتخاب گزینش انتخاب همین بازی خیمشه بازی انتخاب و انتصاب یا همین انتخابات فرمایشی نمایشی حالا هر چی اسمش رو بذاریم رو اینها دارن برای همین دارن یه توطئه هایی میکنن. امروز باز اخبار جدیدی اومده بود که انتظامات کشور که خود در واقع در این برج سازی ها و به این رابطه داره با مسکن مهر و چی و چی، اینها میخوان در واقع کنترل انتخابات کشور رو در دست بگیرن برای حفظ امنیت و نظم و امنیت و غیر ذلک. انگار اینکه انتخابات باید با قوای نظامی، از الان دارن میگن که قوای نظامی انتظامی باید بیاد وسط، چون فکر میکنن که با یک آشوبی روبرو خواهند شد. اینها اگر به درستی بخوان فکر بکنند میدونن که انتخابات مجلس با زیر 10% بود. البته اینا در این انتخابات ریاست جمهوری انتخابات شوراهای اسلامی رو هم انجمنهای شهر رو اینها رو هم دارند که معمولا در اونجاها عده‌ای میرن برای اینکه اونجا رای بدن، توی انجمنهای شهری و غیر ذلک شوراهای شهری رای بدن، همراه میشن با این فضا رو یک کمی اینطوری هم سعی میکنن که یک کمی رونق نسبی بهش بدن. اما جناح‌های گوناگون اصلاح طلبان به قول خودشون چریک پیر خودشون رو به حساب نبوی، 31 حزب اصلاح طلب هفته پیش چند روز پیش جلسه گذاشتن که 26 نماینده نشستند و یک رئیس موقت که بهزاد نووی رو انتخاب کردن. فراموش نکنیم که خود بین بهزاد نووی و سعید حجاریان و تاجیک و بین خود این افراد به اصطلاح استمرار طلب یا اصطلاح طلب خودشون جنگ و درگیری ها است، ولی اونا سعی میکنن یک رونقی به طور نسبی بدن خودشون رو جمع کنن. اون کانون و اصولگرایان هم
اومدن بین خودشون دنبال اینن که سه تا چهار تا نماینده اونها هم بدن نظامیان که به طور متشکل دارن میان و هر حال همون دهقان و سید محمد و دو سه نفر دیگر نظامی دیگر رو، حالا نظامی به نام، نظامی به درجه، نظامی به لباس چند سال پیش فرق نمی کنه، به هر حال نظامیان خیلی قوی ایستادند که بیان و میدان رو بگیرن و حتی همین چند روز پیش هم اعلام کردن که پالایشگاه کرمانشاه رو که بیش چند میلیارد، 3 میلیارد میخواستن سرمایه گذاری بکنند، جهانگیری از سپاه خواسته بود که بیاد توی این پالایشگاه چیز رو به عهده بگیر، از قرارگاه خاتم الانبیا و سپاه خواسته بود که این سرمایه گذاری رو بیاد تسهیل بکنه. بنابراین سپاه هم که نیروی خودش رو داره، بیت خامنه ای سید مجتبی هم که به هر حال با پایداری ها دنبال این هستن، این چند دسته امروز دنبال اینن که پرده های ادهی هم آمدن و گفتند که سید مجتبی پرده اول بازی رو با احمدی نژاد شروع کرده. تو همین روزایی که دهه زجر بوده، یک ادهی رفتن جلوی خانه احمدی نژاد، از او خواستن که تو بهتری، تو از سرت به سر شیر دومت به فلان، اومدن که تو بیا به هر حال کمک بکن که ما روحانی رو بذاریم کنار. خب این یه پرده بازی است که حالا مجتبی خامنه‌ای داره انجام میده به گونه ای. این که مجتبی خامنه‌ای، جناب آقای بهبهانی، شنوندگان و بینندگان عزیز، مدیریت در کشور، رهبری در کشور، حکومتگری در کشور داره عوض میشه. علی خامنه‌ای اون گونه که احمد خاتمی گفت، پس از اینکه چند دور نشسته بودن در خبرگان، مجلس خبرگان راجع به جانشین رهبر صحبت کرده بودن، هر بار به سر اون جانشین، در به سر شاهرودی یه جور مسائل اومد، به سر لاریجانی یه جور مسائل اومد، رئیسی رو گفتند الان بازی روی رئیسی و مجتبی خامنه‌ای یه جور هست، راجع به قاسم سلیمانی میگفتند که اون موقعیتی داره که میتونه رئیس جمهور با نفوذی باشه، یه جور بلا به سرش آوردن. روحانی رو میگفتند در زمان 4 سالش که اگر چنانچه خامنه‌ای بمیره، رئیس نمیدونم مجمع تشخیص مصلحت و رئیس جمهور و فلان رئیس شورای فلان خبرگان میتونن 3 نفری بشینن، بعد شورای ولایت فقیه بشن. به سر روحانی میبینیم که الان چجور آوردن که میگن باید او 1000 بار اعدام بشه. خب امروز بین این سرها یه ابراهیم رئیسی دارن و یک مجتبی خامنه‌ای. این که پشت پرده این دو نیرو امروز چی میگذره و اگر این آقا سر رو گذاشت چه خواهد گذاشت، بین این دوتا آدم، بین خود رئیسی و جناح او، نیروهای نظامی پشت او و به پشت مجتبی خامنه‌ای، نیروهای نظامی او چی داره میگذره، چقدر رقابت و چقدر جنگ اقتصادی و چه دستهایی هست که هر لحظه ممکنه که بخشی از نیروهای امنیتی و نظامی و اینا پشت اینه، پشت اونن، اینا در یک شرایط حساس چگونه به سر هم دیگر خواهند پرید. فعلا باید روی مسئله انتخاب یک فرد، انتصاب یا گمارش یک فرد به عنوان رئیس جمهور به توافق برسند. به نظر میاد که این توافق باید روی کسی باشه که بیشترین خدمت رو بتواند، این توانایی ها رو داشته باشه، مثل احمدی نژاد که توانا بود 800 میلیارد دلار پول فروش نفت در اون دوران رو به جیب دمدستگاه بیت رهبری بریزه، مثل روحانی که 8 سال میتونست دروغ بگه، با برجام بازی کنه، با همه دروغ ها جلوی مردم بیسته بگه که وضع اقتصاد ایران عالی است، وزرایی بیاره، رئیس بانک مرکزی بیاره که این توانایی های دروغ گفتن بالاتر از گوبلز را با خنده داشته باشه، با جهانگیری انجام بده، پیش ببره، با دوزدان دیگر، با فرهاد دشپسند بتونه بورس رو غارت بکنه. اینها توانایی است در عین پدر سوخت بازی و جنایت، ولی توانایی است. اینها توانایی در اختلاس، توانایی در دروغ گفتن، اینها توانایی هاست. حالا باید یک فردی رو پیدا بکنن که این
ضد در واقع ضد انسان، یک چهره‌ای که در امر صفت شیطانی بتواند خدمتگزار مجتبی خامنه‌ای باشد، که او انتخابات یا همین انتصابات دور 1400 رو که روز 28 خرداد هست در یک بازی بین 31 حزب اصلاح طلب و جامعه روحانیت مبارز و اصولگرایان و پایداری های دزد و کلاشی مثل احمدی نژادی ها و دزدان پشت در واقع پرده مثل ولایتی ها و ناطق نوری ها و اینها بتونه یک چهره ای که در واقع مثل اون سامورایی ها هستند که باید از درون اون در واقع اون اره ها میگذشتند که بعدن اون اره ها و اون نمیدونم کسایی که بعدن میومدن هر کی شمشیر میزد اون دستگاه هایی که میگشت، یه سامورایی باید از نظر خودشون در دزدی و فساد و تقلب و پدر سوختوازی و شیطان صفتی کسی رو پیدا بکنن که بتواند پشتیبان مجتبی خامنه ای باشه. ببینید چه وظیفه دشواری دارند. مهندسی انتخابات دیگه مثل دور قبل نیست یک نفر بیاد برجام رو بتونه پیش ببره. مهندسی انتخابات گذر از این داغلانهای اژدهاست. مار و عقرب و اژدها خوابیده اینجا، در درون خودشون قشری رو پروراندند. این یک اولیگارشی زمان اندروپوف و گارباچوف و بعد یلسین و لیگاچوف و بعدن اینها نیست که بعدن یه پوتینی بیاد کاگبه بعدن متمرکز بشه، بعد از یک دوره 10 ساله بحران به تدریج پشت پوتین قرار بگیره و پوتین رو بیاره به حکومت برسانه. نه، این خبرها نیست. در ایران یک سازمان امنیت، یک ارتش، یک نیروی نظامی، یک باند قدرت، یک باند اختلاس و دزدی وجود نداره. در ایران دستهایی وجود داره که هر یک در آن واحد میتونه دیگری رو کاملا لوله پیش بکنه. آقای بهبانی، من میخوام شنوندگان و بینندگان عزیز واقعا به تمامی این حساسیت ها، به تمامی این پیچش ها، به تمامی اون چه که در وضعیت پشت پرده حالا بخشیشو که ما میبینیم و واقعیستیم، این قصه سرایی نیست، این در دادگاه ها، در این اختلاس ها، در این جنگی که جریان داره، در این جلسات مجلس، در این پشت پرده هایی که رو شده، افشا شده، برملا شده، همه اینها ریخته بیرون. فقط حافظه ای میخواد که اینها رو بتونه کنار هم دیگه قرار بده و ببینه که چه در درون کشور میگذره. در درون کشور، نه در درون فقر، در درون فاصله شدید طبقات، قطبی شدن، خشونت و جنایت در جامعه، خودکشی ها، در بالا وز به شدت در حال فروپاشی است. بالا در حال فروپاشی است. بالایی ها به جرأت میشه گفت دیگر عاجزند از اعمال سلطه. مشروعیتشون سال هاست زیر سوال رفته. سال ها ما منتظر بودیم که اینها نتونن دیگه سرکوب بکنن. سرکوب ها اینها دیگه از تمرکز افتاده. نبینید که میتونن 10 تا 20 ماشین رو برای یک مدتی که یک چند هزار نفر بازنشسته، مردم زحمتکش بازنشسته توی خیابان اومدن، نبینید اینو، بذارید یه چند صد هزار نفر دیگه دوباره بیان این دوره ببینیم. خبری نیست، پشت خالی است. ملت شریف ایران، مردم عزیز ما، پشت اینها خالی است. نه بسیجی، نه لشکری بازنشسته، نه کشوری که به اینا خدمت خواهد کرد، نه اون کارمند نفت و وزارت نیرو، هیچ کس دیگه پشت اینها نیست. جامعه در آستانه قرن 1400 در چرخش خرداد و پیش از اون ما با یک جنبش گسترده تحریم، تحریمی که مردم باید این رو به شکل یک تحریم گسترده، تحریم فعال، یک جنبش ملی، یک حرکت سرتاسری. واقعیت اینه که یک روزگاری بود که مغول‌ها وقتی که حمله می‌کردن قدرت بودن،
ولی دیگه اواخر دیگه قدرتی نبودند. واقعیت اینه که در کشور ما عرب ها مدت ها که تازندند سوزندند، بعدن دیگه خلیفه عرب قدرتی نداشت. واقعیت اینه که بسیاری از سلسله های بزرگ یه روزی فرو پاشیدن و ملت ما در شعور تجربی خودش اینها را داره، اینها از بین نرفته. ایران و ایرانی، آقای بهوانی عزیز، بلند شده، ما در گام های آخر هستیم، ما در چرخش قرن هستیم و در چرخش برزدن اینها هستیم. ما اینها را بر میزنیم. باید در فکر این باشیم که همونطوری که جناب علی گفتید کوشش بکنیم که تا حتی الامکان خشونت، آتش سوزی ها، انفجارها کاهش داده بشه. مردمی سراسری چند میلیونی نشان بدند که واقعا با قدرت میتونن اینها را کنار بزنند. آگاهی رو انسانهای فرهیخته کشور، همین بازنشستگان ما که اینها چند ده هزار نفر، حداقل از این چند صد هزار نفر و چند میلیون آگاهان کشور ما هستند، اینها بشارت دهندگان، اینها فرهیختگان جامعه ما هستند. با 30 سال 40 سال میدیدید شما چندی پیش میومدید میگفتید کجا رهبرا؟ رهبر همینجاست، در زندان ها بودن، محجوبی که بهش دوا خوراندند، جوانهای غیوری که هستند می جنگند، پیران و سالخوردگان و بازنشستگانی که آمدند، رهبران میدانی ما هستند. ببینید ایران داره شکوفا میشه. جناب آقای بهبانی، ما بلند شدیم. تحریم فعال و گسترده انتخابات یک جنبشه که اعتماد ما به خودمون رو تقویت خواهد کرد، که تشکیلات و ساختار لازم، سازماندهی لازم، هشتگ‌ها و سازمان‌های افقی رو ایجاد خواهد کرد. به کمک اینها میاند بازنشستگان، به کمک اینها میاند کارگران اعتصابی، به کمک اینها میاند معلمان آگاه ما، به کمک اینها میاند پرستاران دلسوز ما که جان گذاشتن در این دوران. ما در آستانه بلند شدن هستیم. و دیگه بعدن این خودکشی ها هم به تبع این حرکت ملی آرام خواهد گرفت، درد ما تسکین خواهد گرفت. اون انسانی که خودش رو و فرزندانش رو به دار آویخت، اونها میان توی میدانها، حرکت عظیم ملی شروع خواهد شد و ما در آستانه این حرکت بزرگ ملی هستیم. آقای اعتمادی عزیز، آقای بهبانی عزیز. بله، من که لحظه شک ندارم به این موضوع، یعنی این اندکی سحر نزدیک است و این فاصله دوباره ایمیل زده بودن که دو تا ایمیل فرستاده بودن که بله دستاتو بالا کن و مراقب باش، برای اینکه این رژیم مقتدر است، میماند، ما تو رو مسخره میکنیم و از این حرفا. و برای من جالبه که این فقط ضعفش رو نشون میده، که میگه که اون یکی رژیم کره شمالی اعلام کرده که کره جنوبی، دستگاه اطلاعاتیش در یک گزارش محرمانه که به نمایندگان پارلمانشون امروز دادن، گفتن که کره شمالی مشغول هک سرورای فایزر بوده تا بتونه فرمول این واکسن رو بدزده، ولی موفق نشده. ولی نگفته مثلا کی این کار کرده و چگونه این کار کرده، ولی به این موضوع اشاره کرده. اینا هم در داخل ایران سخت مشغول همین کار هستن. دیدیم هفته پیش اعلام کرد که از طریق اپ نمیدونم غذا و نمیدونم چی 1000 آدم رو رفتن سراغشون و اطلاعاتشون رو در آوردن. اینا همه نشان ضعفه، هیچ کدوم اینا نشان قدرت نیست. نظام قدرتمند از این کارا نمیکنه. شما شاهد بودین تو همین نمایشایی که خودشون میذارن، همین نمیدونم چی بود، فستیوال سینمایی فجر، یکی یکی از رضای عطاران اون یکی رفتن روی صحنه ایستادن و گفتن دست بردارید توی شهرستان‌ها، توی شهرها کمک کنید به مردم و این واکسن رو سریع‌تر به مردم برسونید
دست از لجبازی بردارید. همونطور که شما به درستی اشاره کردی، بخش زیادی حتی از درون نظام، حتی کسانی که همراهی میکنن با اینها، در مقابل اینا امروز ایستادن و باور ندارن این حرفای اینا رو. بنابراین همه اینها نشان از زبونی و فروریزی این نظام است. از اینکه مهر کردی و یه بار دیگه جناب بهوانی عزیز، من جانب. یک سلام کوتاه آخر دارم. بفرمایید. شما که صحبت میکنید، شما قصه گوی پیر شهری، من هم به واقعا به ذوق میاری که من اون ناگفته های من رو بگم. ازت ممنونم، سپاسگزارم که اون با این صحبت شیرینت منو اون قسمت های از افکاری رو که من نگفتم رو هر شب به هر حال در پایان سخن من میخوام با اجازه جناب عالی عرض بکنم که بعد شما کلام و پایان رو داشته باشید. ببینید جناب بهبان، من یک نکته ای رو در همین مدت اخیر، اون چه که به در مورد زحمتکشان و مردم و فریختگان و جنبش داخل کشور گفتم رو، همه اینا رو داشته باشیم. میخوام دو سه نکته رو هم به خودمون، اونهایی که میتوانند خدمتی بکنن ولی به خودشون، چرا افرادی مثل اصلانی، مهدی، ایرج، دیگران در همین تلویزیون شما خیلی چرا هستند یا در جامعه ما واقعا هوشیارانه به نقش خودشون توجه میکنن، حتی رهبران میدانی هستند، گمنامانی هستند ولی به کار خودشون انجام میدن و کنش میکنن و زندان میرن، فعالیت میکنن، نوریزات ها، نسیم ستوده ها اینا. ولی ببینید شخصیت هایی که میتونن خدمت بکنن چرا سرباز میزنند؟ شما ببینید خانم شیرین عبادی، آیا وقت دیگر نبود تو این 42 سال که برای فاطمه زهرا پیام بدی به زنان شیعه؟ آیا مردم ایران، زنان ایران با شنیدن پیام شما به مناسبت فاطمه زهرا چه فکری راجع به شما میکنن؟ نوبلیست، خانم بزرگوار نوبلیست، شما میدونید جناب بهوان، من اینجا نشستم آقای میلانی رو نقد کردم، بعد پرویز جان و دستمالچی یک نقد کاملی نوشت به قانون اساسی آقای شجریان که حیف شد اون مرد بزرگ رو، حتی خودش نوشت که من شرمنده ام از حضور فرزندانش، پرویز جان نوشت، آقای دستمالچی نوشت، ولی نقدی که اون کرد نگاهی بود که آقای میلانی با دانش خودش میتونست این رو بفهمه، ولی سر باز زد. هشدار من رو نشنید. دو ماه پیش دوباره اومد توی بی بی سی صحبت کرد تا کار رو رسوند به قلم دستمالچی که اونجوری نقدش بکنه. باز درس نگرفت آقای میلانی. خب خانم شیرین عبادی، آخه چرا پیام میدی به فاطمه زهرا؟ به شیعیان، به زنان شیعه پاکستان داری میدی یا به زنان ایران داری میدی؟ خانم بزرگوار، مردم زنان ایران رو جور دیگر شما باید امروز، از شما انتظار دیگری دارن. این یک. آقای ناصر زرافشان، دوست قدیمی ارجمند بنده که یک زمانی هر دوی ما چریک بودیم در ایران، جناب آقای زرافشان، دوران مارکسیسم لنینیسم تو پایان رسیده، دوران رفیق بازی های تو، شما 76 7 سالتونه اگه اشتباه نکنم، شما دوران مارکسیسم لنینیسم و رفیق بازی های شما پایان پیدا کرده. مرد جوانان ایران از شما انتظار دیگه ای دارن. ببینید، گوش بکنید به حرفای اصلانی، اونم یک چپه، هنوزم چپه، از شرافت چپ، از تاریخ چپ، اونجایی که باید دفاع بکنه دفاع میکنه. بنده یک چپم، ولی من میدونم که یک چپ باید فقر رو تقسیم نکنه، نفرت رو تقسیم نکنه، باید ثروت رو، اینا رو بارها گفتیم، اینا شعار نیستن، باید بره رفاه رو، توسعه رو به وجود بیاره. امروز دیگه نبود که بیای 19 بهمن رو باز هم از مارکسیسم لنینیسم حرف بزنیم. خب خانم شهبانو فرای پهلوی، دکتر حسین یزدی یک فرد توده‌ای بود، باشه، نامه نوشتید با علامت تاج، حق ثابت شماست، با احترام به شما شهبانوی ایران، با نهایت احترام، شما امروز ده ها نفر دیگر دارید که از اونها
تجلیل بکنید. همین امروز پیامتون در مورد بزرگداشت دکتر حسین یزدی اومد که حرف هست روی اون، باشه شما قبول دارید، احترام میذاریم، ولی شما میتونید با پیام‌های پی در پیتون نقش بزرگی بازی بکنید. خانم فرایدیبای بزرگوار، آقای رضا پهلوی گرامی، شما چرا خاموش نشستی؟ بیشتر از همه صحبت من با شماست، نه با آقای حسن شریعت مداری که در مهستان میره از طرح دیولوشن غیر متمرکز حرف میزنه که وقت او نیست. آقای اسماعیل نوریالا بزرگوار که شما نقش بزرگی به قول دوست شما که من احترام شما را دارم، ببینید به آقای اسماعیل نوریالا ویژه دارم احترام میذارم، شما زحمت بزرگی برای سکولاریسم کشیدید، دو ساعت خورده ای وقت آقای حسن اعتماد، آقای حسن شریعت مداری رو روی غیر متمرکز گذاشتید. آقا بازنشستگان تو خیابانند، آقا مسئله فدرالیسم و غیر متمرکز و اینها نیست، باور کنید اینا توی جلسات حزبیتون با مقتدی برای شما مهمه، آقای شریعت مداری نیست، مردم جای دیگرن بزرگوار. جناب مهندس شریعت مداری مورد احترام من هستی، جناب آقای دکتر اسماعیل نوریالا ازتون خواهش میکنم همین تحریم انتخابات رو، البته شما خوشفکر هستید این تحریم رو دنبال خواهید کرد، ولی میدانها رو به جایی ببرید که مردم احتیاج دارند. اگر اون جوالدوز رو به رژیمیان و به حامیان اونها میزنیم، این سوزن رو به خودمون بزنیم. آقای رضا پهلوی، برمیگردم به شما، چقدر باید به شما بگن که آقا شما میتونی نقش دیگری بازی بکنی، شما میتونی. هر بار که شما امروز ببین اگه شما از این بازنشستگان 10 دقیقه حرف میزدی، به اندازه 2 سال حرف من اصغر سلیمی بوده. ببینید دارم بیدارت میکنم جناب آقای رضا پهلوی، دارم به شما میگم بیایی تو میدان، مردم به شما، هنوز بخشی از مردم به شما اقتدا میکنند، از شما میشنوند، علاقمندند به شما. گوش کنید به این عرایض. آقای حسن شریعت مداری، نقشتون رو عوض کنید، بگذارید از این مسئله فدرالیسم و غیر متمرکز. این چاله رو آقای نوریالا در آغاز به شما گفت، گفت که تعدادی از بهترین دوستان خودش رو به خاطر امر تمرکز و فدرالیسم و اینها از دست داده. شما 2 ساعت حرف زدید روی دیولوشن، آقای حسن دانشور به درستی نقاط شما را گرفت، بهروز نارمکی گرامی انتقاد کرد به شما. شما اگه تا 10 سال دیگر روی غیر متمرکز حرف بزنید، بیشتر تو این ونده، تو این گرداب به قول گیلکا ونده وارد میشید. بگذارید این رو، شما یک اعتباری دارید آقای مهندس شریعت مداری، بیایید اینو بذارید روی عرصه‌های دیگر. دیگه به اونهایی که میان سوسیال دموکراسی میسازند و فلان میکنن، به اونها نمیخوام بگم که سوسیال دموکراسی در کشور ما پایان پیدا کرده، وجود نداره به عنوان یک حزب. سوسیال دموکراسی در آلمان 70 سال پیش، 40 سال پیش، 70 سال پیش با گلوبالیزم دولت‌های ملی در واقع نقششون از بین رفته. سوسیال دموکراسی یعنی صندوق‌های تأمین اجتماعی، یعنی حداقل دستمزد، یعنی رفاه، یعنی چی چندین مقوله است، یعنی همین دفاع از کارگران زحمتکش، از حقوق مردم. در تئوری ها نیستند بزرگواران، عزیزان، دوستان نزدیک بنده، اینها رو برید ببینید. هر کدوم از ما، اینها انتقاد به هیچ کدوم نیست، اینها اون سوزنی هست که میخوام به خودمون بزنیم. صادقانه باشیم، پاک باشیم. کرپسیون در بین فرهیختگان یعنی سکوت نسبت به یکدیگر، یعنی وارد تشکیلات کوچک، مغزهای کوچک شدن، بعد از همدیگه انتقاد نکردن. کرپسیون در حکومت یعنی جنایت، یعنی میلیاردها پول کرپسیون و انحطاط در درون سازمانهای سیاسی و نیروی فرهیختگان و ارزن، یعنی سکوت به زفای همدیگه. نکنیم این رو. هر کدامی از شماها بزرگواران که من انتقاد کردم، این بنده کمترین و حقیر، هیچ دشمنی با هیچ کدومتون ندارم، با احترام اینها رو به شما گفتم که واقعا به وظایف خودمون بپردازیم. جناب آقای بهبهانی، با پوزش قربان. بله، منم با شما بالاخره همراه هم. یه سری بحثاست به قول خود آقای نوریالا،
امروزی و اینجایی، یه سری هم مربوط است به آنجایی و فردایی، و این دوتا نبایستی که مخدوش بشود. بها اولویت ها مسائل دیگه است، اما مطرح کردن این بحث هم خوبه به نظر من. توی اتاقهای فکر راجب شرف بزنیم، ولی در بحث عمومی من ضرورتی در این قصه نمیبینم. به حال ممنون از شما، سپاس از همه مهرت و از فرجه‌ای که در اختیار ما قرار دادی. مثل همیشه برای خودت، عزیزانت، خانواده محترم و گرانقدر، همسر دانشمندت آرزوی بهترین دارم. ممنون از شما جناب سلیمی، سپاسگزارم. سپاس از شما، خسته نباشید. تشکر از شنوندگان ارجمند هم سپاسگزارم. ممنون از همه مهرت. بها دوستان، شنیدیم فرمایشات آقای سلیمی نازنین رو. امیدوارم این صحبت ها نیز کمکی به ما کرده باشد. اگر این برنامه ها چون سایر برنامه مورد توجه شما هست، مهر کنید و سایت میهن رو به دوستانت معرفی کن تا بتونن از بخش های مختلف سایت بهره ببرن. از اینکه همراهی کردی، از شما نازنینان نیز سپاسگزارم. ممنونم.